دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. من هوا تاریک شد میزنم بیرون. یه جایی کمین میکنم تا همه برن خونه عمو. سحر اومد کنارم نشست. اصلا دلم با رفتن نیست آبجی. ولی زنمو طاهره گفته حتما باید باهاش همراهی کنم و برم. دستشو تو دستم گرفتم. زهرا جان، تو خیلی دختر پاک و ساده‌ای هستی. دیگه سفارش نکنم و حواستو جمع کن. هرچی بهت داد از دستش نمیخوری یا؟ باشه، چشم، اینقدر سخت نگیر. به خدا دنیا 2 روزه. تو چشماش زل زدم و گفتم برا من شیر نشو زهرا. همون دنبال آقا جان دارم میگردم بسه. پی تو دیگه نمیتونم برم. باشه، حالا چی بپوشم؟ کلافه گفتم چه میدونم. یکی از همینا رو بردار و بپوش دیگه. میگم کاشش منم مثل تو زاغ بود چکابک. نگاهی بهش انداختم و سری تکون دادم و گفتم منم خیری ازش ندیدم آبجی. حالا هم باشو عوض کن. از تو حیا سر و صدا میاد و معلومه مهمونا دارن یکی یکی میرسن. زهرا تون لباس پوشید و کفش و کلاه کرد و رفت بیرون. منم منتظر موندم تا حیاط خلوت بشه و کم کم تموم شلوغی‌ها رفت سمت خونه عمو عیسی که ته باغ بود. و این طرف باغ تقریبا خالی شد. آروم آروم خودمو میون تاریکی کشیدم و بردم تا به اتاقک گلی رسیدم. نگاهی از پنجره انداختم داخلش. حسابی سوت و کور بود. شعله چراغ نفتی که دستم بود و آروم پایین آوردم و درشو باز کردم و رفتم داخل. اما تیرم به سنگ خورده بود. خبری از آقا جانم نبود و یه اتاق بود بی‌شباهت به هر اتاق دیگه‌ای که تا حالا دیده بودم. اومدم از اتاق برم بیرون که یهو چشمم به تاقچه افتاد. کتابی روی تاقچه بود و یه چراغ نفتی هم کنارش. و یه پشتی و یه بخاری کوچیک. انگار کسی اینجا با خودش خلوت می‌کرد یا تنهایی وقت می‌گذروند یا چه می‌دونم. اتاقش بود. اومدم برگردم برم که یهو در باز شد و من قالب تهی کردم. دستپاچه چراغ نفتی رو خاموش کردم. حتی نفسم نمی‌کشیدم تا اینکه هیکل مردی مشخص شد. عقب رفتم تا بلکه بتونم پشت پرده‌ای که اونجا آویزون بود قایم بشم که یهو صداشو شنیدم. چکابک، اینجایی؟ آقا بزرگ بود. نفسی از سر آسودگی کشیدم آروم جواب دادم. بله، از کجا فهمیدید اینجا؟ طلعت بهم گفت. اینو گفت و اومد داخل و درو بست. چراغ روی زمین گذاشت و اشاره زد تا بشینم. دنبال چی بودی اومدی اینجا؟ زبونم درست نمیچرخید و به سختی گفتم من هیچی آقا بزرگ. هیچی که نمیشه دختر جان. حتما یکی اینجا رو بهت نشون داده. اینو گفت و سراغ کتابی رفت و لاشو باز کرد. و از لاش نامه‌ای رو کشید بیرون و گرفت جلوی روم. سواد داری؟ نه. وصیت‌نامه قدیمی منه. چیزی که مجبورم کردن عوضش کنم. بی توجه به حرفش گفتم آقا بزرگ، من فکر میکنم آقا جانم اینجاست. آقات اینجا نیست، ولی این نامه به شماها مربوط میشه. تو این نامه من به آقات عین برادرای دیگه‌ش ارث دادم. 2 دنگ از این عمارت بزرگم مال شما میشه. همونی که توش زندگی میکنید. نگاهی به پاکتی که توی دستم بود انداختم و گفتم اما شما که ما رو از اینجا بیرون کردید. نامه رو ازم گرفت و گذاشت توی جیبش و گفت البته بعداً تو وصیت‌نامه جدیدم از ارث محرومش کردم. با اینکه نمیفهمیدم دقیقاً داره چی میگه گفتم هیچی واسه من مهم نیست. فقط آقا جانمو بیارید، ما با داییم از اینجا میریم. دیگه نمیشه دختر جون. وقتی خانم بزرگ پیدات کرد یعنی یه فکرایی برات داره. با این حرفش ترس به جونم افتاد و گفتم یعنی چی؟ چه فکری؟ یحتمل میخواد آقا تو سر عقل بیاره و بیاید همینجا. سهم الارثتون رو هم کم کنه و دهن همه رو ببنده. از شکاوک برات گفتم. یادته؟ بله. نشست گوشه ای و به منم اشاره زد تا نزدیکتر برم. با ترس و لرز رفتم نزدیکتر و همونجا نشستم که شروع کرد به صحبت کردن. خانم بزرگ فهمید چکاوک آبستنه. واسه همین نقشه کشید و درست شب زایمانش یکی از بزرگترین انبارای روستا آتیش گرفت. نمیشد من نباشم. باید میرفتم. ولی چکاوک رو سپردم به طلعت. همین زنی که دیشب تو تاریکی دیدی. طلعت کنارش بود که سهراب به دنیا اومد. ولی چکاوک سر زا رفت. هیچ کس نمیدونه چجوری یا اینکه از چی. فقط تن بیجونش رو روی دستم گذاشتن و گفتن دفنش کن. از حرفایی که میزد پاکگیر شده بودم و گفتم بعدش چی شد؟ خانم بزرگ خودشو به ما رسون. ناراحت و غمگین. گفت منو میبخشه و بهتره برگردیم به شهر و قول داد سهراب با این بچه‌های خودش بزرگ کنه. گفتم شما که میدونستید کار خودشه. پس چرا هیچی نگفتید؟ نمیدونستم.
چند سال پیش فهمیدم که دیگه خیلی دیر بود. نه سهراب کنارم بود، نه نوه‌هام که شماها باشید. چرا بیرونمون کردی؟ خانم بزرگ کرد. مادرت همراه با داییت یه بار اومدن به عمارت ما برای فروش محصول کشاورزیشون که با یکی از اهالی روستای ما درگیر شده بودن. قرار بود من بینشون حکم بدم. جواهر زنمو میگم. همین خانم بزرگ از ماجرا با خبر شد و چندین باری مادرتو به بهونه‌های مختلف آورد و برد تا اینکه دل سهراب کلا رفت. پسر ساده‌ای بود دیگه. من دلم میخواست سهراب با بزرگون بشینه و پاشه. نه با زنی که نمیدونستم ننه باباش کیه. خلاصه جواهر طرف سهرابو گرفت و ازدواجشون سر گرفت. بعد از اونم ماجرای دزدی از اتاق طاهره پیش اومد و پدرت از اینجا رفت. منم که حسابی از کارای سهراب دلچرکین بودم جلوشو نگرفتم. اما اشتباه کردم. نباید میذاشتم کینه جواهر بین من و پسرم رو خراب کنه. سهراب عزیز کرده من بود. جواهرم اینو خوب میدونست. واسه همین رابطه بینمون رو خراب کرد. بی پروا گفتم شما فکر نمی کنید که خانم بزرگ خیلی خوب نقش بازی میکنه؟ با لبخند نگام کرد و پرسید تو از کجا فهمیدی؟ رفتاراش قبل و بعد از پیدا شدن آقا جانم زمین تا آسمون فرق کرده. سری تکون داد و گفت اسم تو رو خودش انتخاب کرده. میدونستی؟ بله، داییم گفت. ولی اینکه اسم زن دوم شما رو روی من گذاشته نشون میده من راست میگم. ایشون به راحتی به پوست یه مادر فداکار فرو میرن. همونطوری که سالها منت به سر شما گذاشتن که دارن از پسرتون این پسر خودشون نگهداری میکنن. آقا بزرگ نگاه عاقل‌اندر صفیحانه‌ای بهم انداخت و گفت تو خیلی چیزا حالیت انگار دختر. منم که عاشق زنای زرنگم. از تعریفی که آقا بزرگ کرده بود کمی ذوق به دلم اومد. اما سری خودم رو جمع و جور کردم و گفتم پس واسه همین با خانم بزرگ موندید. مگه نه؟ زیرک بود و میدونست خانواده رو چطور جمع کنه. آره، اوایل این فکر رو میکردم. اما وقتی فهمیدم زیرکی چطور باعث شد من سهرابو از ارث محروم کنم دیگه فکر نمی کنم زیرکه. اون مکار و طماعه. واسه همینم مطمئن شدم که مرگ چکاوک زیر سر خودشه. اضطراب و آشفتگی از صدای آقا بزرگ مشخص بود. نمیدونستم چی میخواد بشه. یا اینکه چرا این همه رازو پیش من افشا کرده بود. منی که فقط مدت کمی بود که به این عمارت اومده بودم و آقا بزرگ منو دیده بود. اما هرچی که بود من فقط میخواستم از اون عمارت بیرون برم. تو همین فکر و خیالا بودم که صدای زنی از بیرون اومد. آقا، دیر وقته. میخوان شامو بخورن. آقا بزرگ همونطور که بلند میشد گفت هیچی به بقیه نمیگی از اینکه چیا بهت گفتم. یادت نره. گفتم چرا باید حرفی بزنم؟ من فقط آقا جانمو میخوام برم. همین. یه کاری میکنم همتون دور هم جمع بشید. فرستادم پی برادرها تا بیارمشون همینجا توی رش خدمت کنن. دیگه شما رو به حال خودتون رها نمیکنم. ولی آقا بزرگ، حتما خانم بزرگ قصدی داشتن از اینکه ما رو آوردن بیخ گوش شما. میدونم دردش چی بود. میخواست بگه نگرانتونه و دوباره بشه همون مادر مهربون. خانم بزرگ از من سند خونه ی روستا رو میخواد. ولی کور خونده. هرچی تا امروز بهش دادم همه رو ازش پس میگیرم. همونطور که به سمت در اتاق میرفت منم دنبالش راه افتادم. برگشت سمتم و گفت یادت نره، میخوام تو رو به جاش بنشونم. تو چشماش زل زدم و گفتم اما من نمیخوام. ما یه زندگی آروم بسمونه. علاقه شما به ماها فقط کینه اونا رو بیشتر میکنه. تو کاریت به این چیزا نباشه دختر. تو فقط وایسا و تماشا کن. فردا هم تمام آدمای دورتون رو عوض میکنه. اینو گفت و رفت. ولی من نگران بودم. خصوصا با وجود رسول. و احتمال خیلی زیاد میدادم که تمام حیثیتم به باد فنا میره. و همه چیز به بدترین شکل ممکن تموم میشه. اون شب دست از پا درازتر و ناامید از پیدا شدن پدرم خودم به اتاق رسوندم. روی تخت چوبی دراز کشیدم و به سقف خیره شدم. چشمام اما از بیخوابی شب قبل میسوخت و دلم برای این خانواده 1000 پارمون میسوخت. چشم بستم و از ته دل گفتم خدایا فقط آبرومو نبر، من جبران میکنم. صدای باز و بسته شدن در پایین اومد و من به هوای این که زهراست چشممو بستم تا سوال پیچم نکنه. صدای باز شدن در اتاقو شنیدم و شخصی وارد شد. فکر کردم زهراست که بی سر و صدا اومده، اما وقتی سنگینی بالشت رو روی صورتم احساس کردم از جا پریدم. قبل از اینکه بخواد روی صورتم فشارش بده از جا بلند شدم و پریدم گوشه اتاق و فریاد زدم کمک کنید. و همین میون چشمامو تنگ کردم تا بلکه تو تاریکی بتونم بشناسمش که کیه. اما مردی که قصد جونمو کرده بود حسابی صورتشو پوشونده بود و قوی هیکل نشون میداد.
کنار دستم یه چراغ نفتی شیشه‌ای بود. برداشتم و پرتش کردم به سمتش و دوباره با صدای بلندتری فریاد زدم و کمک خواستم. اما انگار هیچ کس نمیشنید. آخه همه رفته بودن خونه عمو و کسی این طرف عمارت نبود. در ایوونی که به اتاقمون باز میشد و باز کردم. ارتفاع کمی بین طبقه ما و زمین بود. اما همه جا سفت و سخت بود و میدونستم اگه نمیرم بلای بدی سرم میاد. مرد جلوتر اومد و خیز برداشت سمتم تا منو بگیره که توی یه لحظه بدون هیچ فکری پریدم پایین. تمام تنم کوفته بود و استخونام درد میکرد. اما چشم باز نکردم تا فکر کنه مردم و دست از سرم برداره. نمیدونم چطور خودشو بالای سرم رسون. نفسمو حبس کردم و تکون نخوردم. اما از دردی که توی پام پیچیده بود دلم میخواست بمیرم و فریاد بزنم. ولی دم نزدم. پشتم شده بود خیس از عرق و دیگه طاقتم داشت تموم میشد که مرد پا به فرار گذاشت. به محض اینکه صدای پاش دور شد چشم باز کردم و با دست 2 پاهامو گرفتم و فریاد کشیدم. گریه میکردم و به خدا گله میکردم. هم از درد تن و هم از درد بی کسی. و اونقدر اونجا موندم تا بالاخره مهمونی تموم شد و همه کم کم به سمت خونه هاشون روونه شده. زهرا به محض دیدنم تو اون شرایط که بی حال و بیجون روی زمین افتاده بودم فریاد زد و اومد کنارم نشست. از صدای جیغ و دادش همه به اونجا اومدن. البته من چشمام دیگه داشت بسته میشد و نایی برام نمونده بود. و از لای چشمای نیمه باز و نیمه هوشیاری که داشتم اتفاقات دورم حدس می‌زدم. یه نفر که نمیدونم کی بود منو از روی زمین بلند کرد و نیمه بیهوش برداشت و برد تو اتاقم. و بعد از اون نمیدونم چی شد و دیگه یادم نمیومد چه اتفاقی برام افتاده تا اینکه بالاخره با بوی اسفند و چند جور گیاه دیگه که زیر دماغم رفت به هوش اومدم. زنی بالای سرم نشسته بود و مردی داشت باهامو با روغنی مشتمال میداد. چشمام که کمی باز شد زن پارچه‌ای لای دندونام گذاشت و گفت حالا. مرد باهامو پیچون. همزمان صدای استخونم در اومد و من از درد احساس کردم دارم میمیرم. و از حال رفتم و این بار وقتی به هوش اومدم که هر 2 پام بسته بود. زهرا کنارم نشسته بود و دستمو گرفته بود. چشم که باز کردم خواهر بیچارم زد زیر گریه. بدون فکر اولین چیزی که گفتم این بود دایی مرتضی اومد. میونه گریه هاش گفت نه هنوز. چرا نمیاد پس؟ نمیدونم آبجی، شاید سرش شلوغه. زهرا یه نفر باید بره دنبالش. من دیگه یه روزم نمیخوام تو این عمارت بمونم. باشه عزیزم، تو خوب شو، هر دو با هم میریم. همینطور که زهرا حرف میزد نگاهم روی پاهام خوش شد و گفتم چرا پاهامو بستن؟ گریه زهرا شدت گرفت و میونه حقیقش گفت 2 شکسته بود. چرا خودتو از اون بالا پرت کردی پایین؟ چه اتفاقی افتاد اون شب؟ گفتم صدامو آوردم پایین و گفتم یه نفر قصد جونمو کرده بود زهرا. زهرا زیر لب گفت اتفاقا خانم بزرگ حدس میزد اینجور چیزی باشه. واسه همین سپرده دنبالش باشن. با قیس گفتم اسم اون زنو دیگه پیش من نیار. اصلا از کجا فهمید کسی قصد جون منو کرده؟ کاسه سوپی آورد و شروع کرد قاشق قاشق تو دهنم ریختن و گفت چه میدونم؟ بالاخره 3 سالی ازش گذشته و تجربه داره. حتما از روی شواهد حدس زده. البته نه تنها اون، همه همین حدسو میزدن که ممکنه کسی باعث ترس تو شده باشه و تو مجبور شدی از ترس خودتو بندازی پایین. وگرنه دلیل دیگه ای نداشت. اصلا نمیدونم چرا تو با خانم بزرگ مشکل داری. اون بیچاره صلاح ما رو میخواد. گفتم چشمم روشن. یه شب رفتی مهمونی، هوایی شدی. بی توجه به حرف من گفت محمودو میشناسی آبجی؟ همونطور که قاشق سوپو تو دهنم میذاشت با اشاره سر گفتم آره، چون قبلا دیده بودمش. خانم بزرگ میگه طاهری که از ما رو برای پسرش محمود انتخاب کرده. با هر سوپو پس زدم و مشتی به کله زهرا کوبیدم. مثل اینکه یادت رفته طاهره چه بلایی بر سر مادرمون آورده. نه یادم نرفته. بعدم مگه من گفتم خانم بزرگ میگه محمود پسر دوم عمو رسوله و وضع مالیش خیلی خوبه. پسر عرضه‌دار و با جنمیه. گفتم زهرا به خدا خیلی خولی. اگه اسمشو بیاری نه من نه تو. ما دیگه با اینا کاری نداریم. فهمیدی؟ از ذوق زهرا موقع حرف زدنش راجع به محمود فهمیدم سادگی آقا جانم بهش بدجوری به ارث رسیده. چشمامو بستم و با دردی که توی جونم میپیچید و بی‌طاقتم میکرد سعی کردم 1-2 دقیقه آروم بگیرم تا بلکه این مغزم به کار بیفته و بتونم قبل از این که دیر بشه و زهرا خر بشه جلوی این قوم و این فاجعه‌ای که قرار بود رقم بخوره رو بگیرم. زهرا که دید تمایلی به خوردن سوپ ندارم اونو روی میز گذاشت و اومد کنارم دراز بکشه تا بخوابه. منم چشم پنجره دوختم و
غرق فکر و خیال شدم. یعنی کی بود که نصف شبی میخواست کلک منو بکنه؟ چرا پدر بزرگی که این همه میگفت حواسم بهت هست پیشم نبود؟ نکنه اونم الکی میگفت. سرمو با کلافگی خاروندم و با حرص گفتم حالا این پای بسته رو کجای دلم بذارم؟ زهرا آروم دستشو روی بازوم کشید و گفت خوب میشه آبجی، نگران نباش، فقط اینقدر حرص نخور. چیزی نگفتم و کمی بعد در اتاق باز شد و طلعت خانم بود که وارد شد. به سمتم اومد و دستمو گرفت و گفت بلند شید ببرمتون بیرون هوا بخورید. خوابیدن زیاد براتون خوب نیست. گفتم طلعت تو اون شب منو به سمت اون اتاق و وصیت‌نامه آقا بزرگ هدایت کردی. تو همه چیزو میدونی مگه نه؟ پیرزن که آروم و بی خیال نشون میداد با طمأنینه پاهامو بلند کرد و کمک کرد لبه تخت بشینم و بعد با آرامش گفت من دایه سهراب خان بودم. با شنیدن اون حرف از زبونش فهمیدم لااقل از نصف آدمای اون عمارت آقا جانمو بیشتر دوست داره. واسه همین گفتم تو بگو اینجا چه خبره؟ تو این عمارت فقط به آقا بزرگ اعتماد کنید خانم. از امروز مسئول اقامتگاه شما منم. گفتن سهراب خانم تا چند روز دیگه به شما ملحق میشه. با شنیدن این حرف سوغزت دستشو گرفتم و گفتم راست میگی؟ ازش خبر داری؟ حالش خوبه؟ در جوابم فقط به یه نه خشک و خالی اکتفا کرد و شروع کرد مرتب کردن لباسم. و زیر بغلمو گرفت تا بلندم کنه. چنان زوری داشت که توی حرکت از جا بلند شدم. چوب دستی رو زیر بغلم گذاشت و خودش طرف دیگه‌مو گرفت. راه رفتن برام سخت و دردناک بود. از طرفی نمیخواستم خودمو زمین بزنم. برا همین دردمو تحمل کردم و تا بیرون در خودمو رسوندم. آقا بزرگ درست پشت به ما ایستاده بود. با دیدنم به سمتم قدماشو تند کرد و بازومو گرفت و توی چشم هم زدن چنان منو به خودش چسبوند و سرمو بوسید که من مات و مبهوت مونده بودم. از اون همه عشق و نفسی که با دلهره میزد کیفور شدم و همون لحظه بود که پشتم به حرفاش گرم شد و فهمیدم که الکی و رو هوا حرفی رو به من نزده. محال بود مردی به اون گندگی با این همه ذوقی که از دیدنم توی چشماش داشت به هم دروغ گفته باشه. طلعت صندلی آورد و من نشستم روش. آقا بزرگ ایستاد رو به روم و گفت همه کارگرای ساختمون شما رو عوض کردم. آقاتم پیدا کردم. توی اتاق ته عمارت گذاشته بودنش. آروم زدم روی پام و گفتم خدا مرگم بده. بی آب و غذا؟ نه. اما گفتن اینجوری براش بهتره که از سرش بیفته. ولی من همین روزا میارمش اینجا پیش شما. همه چیز این عمارت باید تغییر کنه. باید و چنان با تحکم گفت که من بیشتر از قبل کیف کردم. و تو دلم گفتم چکاوک، سختی ها دیگه تموم شد. بالاخره شد اونی که باید میشد و حق به حقدار رسید. همونطور که نگاش میکردم گفتم پس چرا امروز نیاوردینش؟ یادته گفتم حسادت جواهر به چکاوک چی به سرش آورد؟ بله آقا بزرگ. خب دیگه من نمیخوام دوباره اون داستان تکرار بشه. نمیخوام حساسشون کنم. باید اینجوری فکر کنن که من میخوام زودتر از شر شما خلاص بشم و دوباره بیرونتون کنم. اون موقع با وصیت‌نامه جدیدم پوزه همشون رو به خاک میمالم و انتقام چکاوک زبون بسته رو از همشون میگیرم. مردد نگاش کردم. آقا بزرگ شما مطمئنید؟ هرگز اینقدر مطمئن نبودم. چند ساله دستشون برام رو شده ولی نمیتونستم سر جا بنشونمشون. الان دیگه وقتشه. خودشون با دستای خودشون شما رو آوردن پیش من. حالا هم نوبت منه اون کاری رو باهاشون بکنم که خیلی سال پیش باید میکردم. اینو گفت و بی خداحافظی از پیش من رفت. امیدوار بودم لااقل قربانی این انتقام آقا بزرگ ما نباشیم. طلعت منو به اتاق برگردوند و رفت. روزای بعد با کمک زهرا و کارگرایی که برامون جدیدن اومده بودن چند قدمی راه میرفتم و دوباره برمیگشتم سر جام. درد پاهام اما روز به روز کمتر میشد و تازه داشت جون بهش برمیگشت که یه شب درست وقتی همه جا خاموش شده بود در ساختمون باز شد و چند نفری آروم قدم به خونه گذاشتن. زهرا از ترس پرید پشت در. کیه؟ صدای طلعت بود که میگفت مهمون داریم خانم جان. زهرا آروم پرسید کیه طلعت؟ آقا هستن. در رو باز کنید. زهرا در رو باز کرد و فتیله رو بالا آورد تا صورت مردی که همراهشه پیدا بشه. با دیدن صورت اصلاح شدهش و پیراهن شیک و سر و وضع مرتبش شینی کشید و چراغ از دستش افتاد و پخش زمین شد. طلعت بدو خودش رو رسون تا سوی چراغ رو درست کنه و توی اون لحظات هیچ کدوم از ما تکون نمیخوردیم. نه من، نه زهرا و نه آقا جانم.
فقط با صدای گرفته تونستم صداش کنم و تا اون اسمشو از دهن من شنید زد زیر گریه. جانم آقا جان. آقا بزرگ دستمو گرفت و بلندم کرد و عصای چوبی رو زیر بغلم داد. پاهام دیگه توان تحمل وزنمو نداشت و روی اولین صندلی اتاق ولو شدم. به سمتم دوید و دستمو گرفت. زهرا هم اومد کنارمون و آقا جانم دستشو برای هر دوی ما باز کرد. آقا بزرگ که حال روزمون رو دید رو کرد به من. پدر تو تموم این مدت زندونی بوده دخترم. با بغض گفتم آخه کی تو رو گرفته بود آقا جان؟ برای چی اصلا؟ آقا بزرگ گلوی صاف کرد و گفت ایناش با من. خودم از گردن حلق‌آویزش میکنم. شما 3 نفر فعلا فقط باید جاپاتون رو تو این عمارت محکم کنید. با ذوق گفتم یعنی آقا جانم میاد اینجا زندگی میکنه؟ بله دخترم. دیگه تموم شد. با آقات رسیدی. زهرا صورتشو به صورت آقام چسبوند و اشک بود که روی گونه ها شاری میشد. آقا بزرگ که رفت 3 تایی تنها شدیم. و عجیبترین لحظه عمرم بود. پدری که بعد از مرگ مادرم ژولیده و عبوس بود کجا و این مرد خوشبوش کجا؟ دستم و عصبی روی صورتم کشیدم و گفتم چطوری دزدیدنت آقا جون؟ آقا جون که تا اون لحظه هیچ حرفی نزده بود گفت بعد از مادرتون من هر روز میرفتم آرامگاه. وضع مناسبی نداشتم. حالم اصلا خوب نبود. غمگین و داغدار بودم. نمیدونم اون روز چی شد. اما یه نفر زد تو سرم و دیگه نفهمیدم چی شد. بعدم که چشممو باز کردم توی اتاق تو همین شهر زندونی بودم. در رو بستن و هر کاری کردم نشد بیام بیرون. با خودم گفتم بچه‌هام پدر اینجوری میخوان چیکار؟ رضا مراقبتونه و خیالم هم راحت بود. فکر کردم قراره بمیرم. اما هر روز سر ساعت مشخصی یه نفر می اومد و کلی دارو به خوردم میداد. داروها هم منو منگ میکرد و بیهوش بودم و مدام خواب بودم. اصلا حال درستی نداشتم. تا اینکه یه روز به خودم اومدم و داروها رو بعد از رفتنش دف کردم. و همون روز بود که عقل و هوشم برگشت سر جاش. تونستم فرار کنم و بیام به روستا. اما شاید باورت نشه. جز قبر مادرتون هیچی دیگه تو یادم نبود. انگار داروهایی که خورده بودم واقعا عقلمو زائل کرده بود. به مادرتون سر زدم و بعد نمیدونستم باید چی کار کنم. و نمیدونم چطور شد که سر از جنگل در آوردم. یک کلبه جنگلی بود که توش ساکن شدم و بعدش هم که مرتضی و محمود پیدام کردن. گفتم بمیرم الهی براتون آقا جان. حتما خانم بزرگ نقش داشته تو دوباره زندونی شدنتون. مگه نه؟ نمیدونم. من خانم بزرگ رو ندیدم. ولی 2 تا قلچماق منو دوباره بردن انداختن توی اتاقک ته همین عمارت. و اینطور بود که من دوباره سر از یه زندون دیگه در آوردم. بعدم یه نفر میومد سراغم و میگفت طبیبه. این یکی هم چند تا قرص میداد بدتر از قرصای قبلی. طوری که دوباره من فقط شب و روز خواب بودم. کلافه به پدرم نگاه کردم و گفتم آقا جان بیا برگردیم بریم خونه خودمون. من مطمئنم خانم بزرگ کرده. تازه این تنها نیست. مطمئنم بلایی سرمون میاره. زهرا نگام کرد و گفت وا آبجی خانم بزرگ بیچاره جز احترام چی کارمون کرده؟ خودت رفتی بهش رو انداختی. یادت رفته؟ گفتم زهرا جان ما خودمون آقامونو به دستش دادیم که خوبش کنه. نه که دائم بخوابونتش و زندونیش کنه. اصلا چرا نیوردش همینجا؟ چرا نذاش من ازش مراقبت کنم؟ چرا آخه تو ساده اینقدر دختر؟ آقا جانم از سر جاش بلند شد و گفت دیگه شما به این چیزاش فکر نکنید. 2 روزه که آقا بزرگ منو پیدا کرده و از وقتی داروهامو نمیخورم حالم خیلی خیلی بهتره. گفتم یعنی الان حواستون سر جاشه؟ آره دخترم. چیزای قدیمی خوب یادمه. اما اتفاقات جدید نه. مخصوصاً از زمان مریضی مادرت. زهرا رفت سمت آقا جانم و گفت روستامون یادته آقا جان؟ چیزای خیلی کمی یادمه دخترم. مثل رودخونه و جنگل و اینطور چیزا. نوچی کردم و گفتم دایی مرتضی بیاد میریم از اینجا. نه دخترم. برای مرتضی پیغام فرستادن که نیاد. کی فرستاده آقا جان؟ چرا همچین کاری کرده؟ زیاد سوال نپرس دخترم. از فردا همه میفهمن ما برگشتیم. واسه همین اوضاع پیچیده تر میشه. شما تو هیچی دخالت نکنید و هر کسی هر چی گفت بگید ما در جریان نیستیم. اگه شرایط خیلی در هم بر هم شد اون وقت پیغام میدم مرتضی بیاد دنبالتون شما رو ببره. از حرفای پدرم بازم چیزی سر در نمی آوردم. رازهای این عمارت و ناگفته هاش انگار تمومی نداشت. بدتر از همه اون وسط زهرا بود که با سادگیش کفر منو در می آورد. واسه همین رو کردم به پدرم و گفتم آقا جان با اینکه نمیدونم چی میگید اما این زهرا خیلی ساده است.
هی میگه طاهره خانوم، هی میگه خانوم بزرگ. انگار اونا بزرگش کردن. زهرا با قهر روشو گرفت و گفت پس تو خوبی که به همه شک داری؟ آقام دست زهرا رو گرفت و دست منم فشار داد و گفت با هم خوب باشی دخترا. ما کلی کار داریم که باید انجامشون بدیم. از شدت هیجان این که آقا جانمو اینطور قدرتمند میدیدم، قلبم محکم توی سینم میکوبید و باور نمی‌کردم مردی که اینطور جلو روم نشسته بود آقا جانم باشه. آقا بزرگ تو این 2 روز چیکارش کرده بود؟ این مرد چقدر با صلابت بود که آقا جانم رو از اون حال به این روز در آورده بود. شاید دیگه وقتش رسیده بود که بار زندگی رو روی زمین بذارم و مثل تموم دخترایی که فکر و ذکرشون یاد گرفتن هنر و پیدا کردن شوهر بود، خودمو مشغول به کارای دیگه می‌کردم. آقا جانم از زهرا خواست تا بیاد کمک منو، هر دو منو روی تخت بردن. وقتی دراز کشیدم دست آقا جانم رو سری بوسیدم. اونم سرمو بوسید و گفت شنیدم برای خواهر برادرات چی کار کردی؟ چرا خونه ای دایی نرفتی دخترم؟ راستش رفتیم. مادر زنشگاهی می اومد برامون قیافه می گرفت. زن پسرشم که سر زا رفته بود میخواست زهرا رو براش لقمه بگیره. منم احساس خطر کردم و ترجیح دادم دیگه اونجا نریم. موهامو نوازش کرد و مهربون نگام کرد. ممنون که حواست به همه چیز بود دخترم. تو این مدت سنگ تموم گذاشتی. اما شنیدم برادرات یاغیگری کردن. سرمو انداختم پایین و گفتم ولش کنید آقا جان. هرچی بود گذشت. اصلا دوست ندارم چیزی در مورد اون 2 جونور بگم. نامه می نویسم براشون میفرستم که شما پیدا شدید. بلکه ماستشون رو کیسه کنن و لااقل اونجا دست از این همه یاغیگری بردارن. خندید و دستمو برد بالا و بوسید و چشمش از شادی پر از اشک شد. انگار سختی‌ها بالاخره تموم شده بود و یتیم بودن و تنهاییامون به آخر رسیده بود. واسه همین دیگه اگه آسمون به زمین می اومد واسه من یکی مهم نبود. پشتیبان من، پدری که مثل کوه پشتمون بود، دوباره برگشته بود به خونه. قوی تر از همیشه. چشممو بستم و این جمله ها رو اونقدر توی دلم تکرار کردم تا خواب مهمون چشمام شد و نفهمیدم آقا جانم کی از بالای سرم رفت. صبح دیرتر از همیشه از خواب بیدار شدم. زهرا صدام نکرده بود و فهمیدم لابد با من قهره. از اخلاق ساده لوحانش و اعتمادی که به خانم بزرگ داشت میترسیدم. برای همین محلش ندادم. آقا جانم پشت میز صبحونه نشسته بود و روزنامه میخوند و عجیب خانزاده بودم بهش میومد. آخه من سالها اونو تو رخت و لباس کشاورزی و کارگری دیده بودم و هیچ وقت فکر نمی‌کردم اونو مثل امروز بتونم ببینم. تا منو دید روزنامه رو کنار گذاشت و اشاره به گونه‌اش کرد. بوسیدمش و لبخند به لب پشت میز روبروش نشستم. یکی از خدمه که اونجا ایستاده بود بلافاصله واسم چای ریخت و آقا جانم به حیاط اشاره زد. زهرا رفته بیرون. بعد از صبحونه برو پیشش. گفتم خانوم با من قهر کرده. خب تو بزرگتری دخترم. باهاش حرف بزن. آخه عقل درست و حسابی نداره آقا جان. مگه خبر ندارید؟ لب گزید و اخم کرد و گفت زشت دختری به خانومی شما این حرفا رو بزنه دخترم. آقا جان. جانم. شما از اولش همین شکلی بودید؟ نگاهی به سر و وضعش کرد. چه شکلی دخترم؟ بازو خندیدم و گفتم خانزاده. زل زد تو چشم. ای همچین بگی نگی. و هر دو با هم خندیدیم. زهرا که وارد شد آقا جانم گلوشو صاف کرد. دخترم خواهرتو دیدی؟ خدا رو شکر پاش خیلی بهتر شده. زهرا با ناراحتی بدون اینکه به هم نگاه کنه گفت بله دیدم. پس چرا سلام نکردی؟ زهرا با اکراه سلامی کرد و من با ناراحتی به آقا جانم نگاه کردم. ببینی تا شما رو دیده چجوری اخلاقش عوض شده بلا گرفته. بعدم چشمکی به آقا جانم زدم و هر دو خندیدیم. زهرا که به زور جلوی خندش رو گرفته بود لقمه توی دستم و ازم گرفت و نشستون طرف آقا جانم. آقا جان سرشو بوسید و گفت قدر همو بدونید عزیزای دلم. گفتم آقا جان از امروز چی کار میکنید؟ میرم به دوستای قدیمیم سر میزنم. اونا رو یادتونه؟ از قدیما همه چیزو یادمه. فقط این 1-2 سال آخر و اون روستا رو یادم نمیاد. روز خاکسپاری مادر جان چطور؟ کمی فکر کرد و ادامه داد چیز زیادی یادم نمیاد. زهرا گفت بهتر. کاش دستمال جادویی بود ما هم روزای تلخمون رو پاک میکردیم. پدرم از جا بلند شد و سرمون رو بوسید. هرچی خواستید به طلت بگید براتون فراهم کنه. زهرا خودشو برای آقا جان لوس کرد. ولی اون خیلی پیره آقا جان. هنوز حرف از دهنش خارج نشده بود گفتم اوهو نیومده خانوم شدی. از کلفت نوکراتی راد میگیری. زهرا با حرص نگام کرد. آقا جان ببینش خودش داره شروع میکنه.
گفتم من شروع نکردم، اما طلعت دهنش قرصه و با نفوذه. اینجوری نگاش نکن، خیلی هم تیزه. نه آبجی، ولی منو یاد مادر زنده‌ی فاطمه میندازه. خندیدم و گفتم مثل این که دلت واسش تنگ شده. زهرا خواست حرفی بزنه که در باز شد. آقا جانم با لبخند برگشت به سمت در ناهارخوری و چش دوخت به اونجا. وزیر لب گفت بالاخره اومد. برگشتم سمت در و با دیدن عمه فیروزه روبروی آقام یکی خوردم. گریه کنان دستشو باز کرد و آقامو تو آغوش گرفت و همینطور که گریه میکرد محکم به سینش میکوبید و من و زهرا با دهنی باز از تعجب نگاش میکردیم. الهی عمه فدای این دوتا دست گل بشه. دیده بودمشون ولی باورم نمیشد. لحظه به لحظه تعجب ما دوتا بیشتر میشد از عمه‌ای که اونجوری اشک تمساح میریخت و تو بغل آقا جانم گریه میکرد، در صورتی که ما تو اون مدت حتی یه بارم ندیده بودیم که بخواد یه دیدار خشک و خالی با ما داشته باشه. آقام فقط سر تکون میداد و سعی میکرد آرامش خودش رو حفظ کنه. خلاصه بعد از کلی گفتن من بمیرم و تو بمیری، عمه رفت و آقا جانم سکوتش رو بعد از رفتنش شکست. اولین بار فیروزه به آقا بزرگ گفت که من عاشق زبیده شدم. گفتم ولی آقا جان به خدا قسم تو این مدت حتی یه بارم ازمون نخواسته بود بریم دیدنش. اصلا به ما نگفته بود که این همه شما رو دوست داشته. زهرا نفسش رو پرهرس بیرون داد. آقا جان اصلا سلام ما رو هم به زور جواب میداد. اون وقت حالا چی شده؟ آقام نفس عمیقی کشید. میدونم آقا جان، ذات آدمای این عمارت چند سال برام روشن شده. اینو گفت و سمت کتش رفت. بعد از رفتنش در دوباره به صدا در اومد و این بار عمو عیسی اومده بود. زیر لب با هرس زمزمه کردم خوب دونه دونه داره پیداشون میشه. زهرا به استقبال عمو رفت. سلام عمو جان، کاری داشتید؟ سلام دخترم، آقات برگشته؟ بله، دیشب برگشتن. خوبه، هر وقت اومد بگید من سر بزنه. چشم. اینا رو گفت و سری پاتون کرد و رفت. بعد از رفتنش زهرا با ذوق به دیوارای خونه نگاه کرد و گفت میگم چکاوک، نگاه کن چجوری یه دفعه عزیز شدیم. از سر جام بلند شدم و همونطور که به داخل اتاق میرفتم گفتم به این جماعت اعتباری نیست خواهر من. یهو دیدی کله پامون کردن. زهرا اما طبق معمول همیشه غرولند کنان نگام کرد. من میرم تو باغ گشت بزنم. به حرف تو گوش بدیم، باید همه رو به میخ بکشیم. با چنان اشوه‌ای به سمت در راه میرفت که خندم گرفت. بعد از رفتنش یکی از خدمتکارا اومد و چند قدمی منو راه برد. همین که نشستم سر جام در دوباره باز شد و این دفعه آقام همراه با عمو رسول وارد شدن. دیدن رسول کنار پدرم با اون قیافه کریهش مو به تنم سیخ کرد. چشماشو از روی من بر نمی داشت. دائم با خودم تکرار می کردم که شاید نشناخته، شاید یادش نیست و شاید اصلا جرأت نداشته باشه کاری بکنه. اما وقتی دستشو جلو آورد و با هم دست داد، پوزخندی زد که ترس به دلم انداخت. به زورا به دهنم و قورت دادم و لبخندی تصنعی روی لبم نشوندم و گفتم آقا جان، من میرم پیش زهرا. و از خدمه خواستم تا به کمکم بیاد تا بتونم برم. آقا و عمو رسولم به اتاق ناهارخوری رفتن. زهرا روی چمنان نشسته بود و دور و بر رو نگاه میکرد. چشم گردوندم به اطراف و پشت پنجره خونه عمو رسول زنمو طاهره رو دیدم که داره به زهرا نگاه میکنه. زهرا رو صدا کردم و گفتم زهرا بیا کمکم کن، بلکه بتونم بدون این عصا فقط با کمک تو راه برم. و خدمه رو مرخص کردم که بره. نیتم این بود که زهرا رو از جلوی چشم زنمو ببرم اون طرفتر. کاملا مشخص بود که همه اهالی اون عمارت از بودن ما ناراضی‌اند و من که ماجرای بیرون انداختن مادرم یادم نرفته بود، از تک تک کاراشون میترسیدم. نمیدونم چرا حس میکردم این وظیفه منه که خانواده رو جمع و جور کنم. 1 ساعتی با زهرا توی حیاط گشتی زدیم که طلعت فرستاد دنبالمون. هممون خونه آقا بزرگ دعوت بودیم و باید زودتر آماده میشدیم. لباسی سبز رنگ به رنگ چشمام پوشیدم و موهامو دورم ریختم و همراه آقا جانم و زهرا به خونه آقا بزرگ رفتیم. توی سالن بزرگ کلی مهمون و آدم جمع شده بودن که من تا به حال توی عمرم همچین جشن بزرگی ندیده بودم. آقام رفت پیش عمو عیسی و چند مرد دیگه و من و زهرا موندیم بین اون همه آدم. به زور جای گوشه سالن برای خودمون پیدا کردیم و نشستیم. لیوان شربت خنکی جلومون گذاشته شد و هر دو محو تماشای دختر و پسرای جوونی بودیم که با نوای موسیقی میرقصیدن و خوش بودن. زهرا زیر گوشم زمزمه کرد نگاه اینا رو آبجی. واسه ما سلام کردم به پسر همسایه معصیت بود. اون وقت اینا کنار هم چقدر راحت میرقصن. سرمو بردم کنار گوشش و گفتم اینا آخه از ما بهترونن آبجی.
هنوز جمله‌ام تموم نشده بود که زهرا دستشو برد به لیوانی که جلوش بود و گفت این یه بویی میده و بعد یه دفعه اونو سر کشید. اما هنوز از گلوش پایین نرفته بود که یهو اوق زد. دست پاچه شدم و گفتم چی شد؟ چرا اینطوری شدی؟ لیوانو سمتم گرفت. نمیدونم این چی بود که خوردم. به محض اینکه لیوانو نزدیک بینیم بردم بوی تند الکل خورد توی ذوقم و گفتم آخه دختر حسابی، این که شربت نیست، شرابه. دست زهرا جلوی دهنش رفت و من برای اینکه اوضاع خرابتر از اونی که هست نشه آروم بازوشو کشید. بدون اینکه کسی بفهمه آروم بلند شو برو مسترا، منم الان دنبالت میام. و آمدم عصامو بردارم و یکی از خدمه رو صدا بزنم که دیدم آقا بزرگ اومد به سمتم. دلم پیش زهرا بود. آخه نمیخواستم آقام بفهمه چه گندی بالا آوردیم و فرق شربت و با شراب نفهمیدیم. لبخندی به روی آقا بزرگ زدم و اون مرد جذاب محکم و با صلابت به سمتم قدم برداشت. دستمو گرفت و بلندم کرد و روی دو پای ایستادم. دور و بر نگاهی انداخت. زهرا کجاست؟ همین الان اینجا بود. رفته بیرون آقا بزرگ. کاری داشت، زود برمیگرده. خیلی خوب. بیا به دوستان معرفیت کنم. آروم همراهش قدم برداشتم و با هم پیش چند مرد همسن و سال خودش رفتیم. دستشو پشتم گذاشت و با صدایی که غرور ازش میبارید گفت آقایون، ایشون نوه منه، چکاوک. یکیشون نگاهی از سر تا پا به هم انداخت. دختر سهرابه؟ بله. البته الان از بلندی افتاده پاش شکسته. خوب بشه تموم این سالن حریف فرز بودن و چابکیش نمیشن. با دلهره لبخند زدم. شما به من لطف دارید آقا بزرگ. مردی که اون موقع سر تا پامو نگاه کرده بود و پرسیده بود دختر سهرابم گفت سهراب خودش کجاست؟ اون یکی مرد جواب داد پیش افسانه است. با شنیدن اسم این زن از دهن اون مرد برگشتم به سمتی که نگاه میکرد و آقا جانم رو دیدم که با لبخند گیلاس به دست کنار زنی لاغرندام و خوش‌چهره با موهای میزان پیلی کرده ایستاده بود و در حال گپ و گفت بود. اما از حال و روزش مشخص بود که اصلا هوش و حواسش سر جاش نیست. سرم از دیدن این صحنه داغ شد و عرق روی تیره کمرم نشست. آقا بزرگ لبخند به لب داشت آقامو تماشا میکرد که یهو همه چیز جلوی چشمم تیره و تار شد. از زیر بغلم سر خورد و من تعادلمو از دست دادم. آقا بزرگ دستشو به کمرم رسوند و همزمان دست دیگه‌ای رفت روی بازوم و با قدرت منو بلند کرد و صدا زدن از 2 نفر کمک خواستن و منو روی صندلی نشوندن و لیوان شربتی رو به زور توی حلقم ریختن. نگاه نگران آقا بزرگ و مرد دیگه که کنارش بود روی صورتم متوقف شده بود و بالاخره بعد از کمی آقا جانم متوجه حالم شد و اومد سمتم. آقا جانم نگاه مضطربشو به من دوخته بود که گفتم خوبم، فقط دستا سر خورد از دستم. آقا بزرگ همون موقع رو کرد با آقا جانم میگم از تهران براش صندلی چرخدار بیارن. دیگه اینجوری اصلا نمیشه. هم خطرناکه هم معلوم نیست این دختر تا کی باید با عصا راه بره. اینطور سخته براش. آقا جانم با نگرانی کنار پام زانو زد و دستمو گرفت تو دستش. سرت گیج رفت بابا جان؟ نه آقا جان، شما رو تو این حال دیدم نذاش ادامه حرفمو بزنم. آروم دستمو فشرد و گفت شب با هم حرف میزنیم بابا جان، نگران هیچی نباش. و به سمت مردی که کنار آقا جون ایستاده بود برگشت. خسرو خان، پزشک معالج خوب میشناسید برای پای دخترم؟ مرد جوون نیم نگاهی به پای بسته من کرد. اگه نشناسمم پیدا میکنم. فقط 1-2 روز من مهلت بدید. آقا بزرگ به سمت نوازنده ها برگشت. به یمن برگشتن نوه های عزیزم و پسرم سهراب به این امارت اصلا موسیقی نباید قطع بشه. بخون مرد حسابی. بخون و بذار جوونا خوش باشن. مطرب شروع کرد به نواختن و خوندن و آقا جانم کنارم نشست و آهسته گفت زهرا کجاست بابا جان؟ یهو یادم به زهرا افتاد و گفتم وای، اونو پاکی یادم رفته بود. حالش به هم خورد رفت مسترا. آقا جانم کلاف چنگی به موهاش زد. ای بابا، شما دخترها چتونه امشب؟ و بلند شد بره دنبال زهرا و به خسرو اشاره زد به 1 نفر بسپره حواسش به من باشه و به سرعت از در مهمون خونه خارج شد. نفسی بیرون دادم و به مهمونی خیره شدم. خانم بزرگ با کمی تأخیر از در وارد شد و به محض ورود تمام نگاه‌ها برگشت سمتش. انگار همه می‌خواستن ببینن اون زن مرموز با حضور ما چطور رفتار میکنه. اما عجب مارمولکی بود. اول رفت سراغ شوهرش و با دوستاش سلام علیک کرد. بعدم طوری که همه بشنون با صدایی بلند گفت نوه‌های عزیز من کجان؟ آقا بزرگ با لبخند به سمت من اشاره کرد و خانم بزرگ اومد پیشم. برای احترام سعی کردم از جام بلند شم که خسروخا که کنارم ایستاده بود اشاره زد زنی کمکم کنه و خانم بزرگ با لبخند گل و گشادی به استقبالم اومد.
چشمم روشن جان دلم. خدا رو شکر بعد از مدت‌ها تو رو تو رخت سلامتی دیدم. بعدم منو بوسید و از خدمتکار خواست تا کمک کنه بشینم. از وقتی دستش برام رو شده بود خندم میگرفت از کاراش. اون داشت دست و پا میزد تا بتونه چیزی که میخواد و از شوهرش بگیره. اما من خوشحال بودم که دیگه کسی گولشو نمیخوره. نه من، نه آقا جانم و نه آقا بزرگ. خسرو خان به خانم بزرگ اشاره‌ای زد و گفت باید حس خوبی باشه که قدرتمندترین زن خانواده مادر بزرگتونه. مگه نه؟ نیشخندی زدم و به طعنه گفتم بله حتما. شما همین یه فرزند هستید؟ بله. میگم تک فرزندید؟ خیر، 2 برادر و یه خواهر دارم. سری تکون داد و گفت پدر من و برادرم با سهراب خان رفاقت دیرینه دارن. سری تکون دادم که ادامه داد امشب اون 2 به خاطر مشغله کاری نمیتونستن بیان، ولی به رسم ادب منو به جای خودشون فرستادن. گفتم شما همه این مهمونا رو میشناسید؟ اما هنوز حرفم تموم نشده با باز شدن در حرفم نیمه تموم بود. رسول با طاهره از در وارد شدن. با دیدنش حتی از دور، حتی میون اون همه جمعیت، تن و بدنم شروع به لرزیدن کرد. بیشتر از این میترسیدم که تا الان نه حرفی زده بود و نه کاری کرده بود که بخواد نشون بده قصد داره آزارم بده یا به دیگران بگه میدونه من چی کاره بودم. و همین منو تا سرحد مرگ به وحشت مینداخت. کم کم عمه فیروزه و آقا جانم و زهرا هم به جمع ما اضافه شدن و در ظاهر همه شاد و خوشحال بودن. اونم در حالی که مشخص بود کی از ورود ما به عمارت خوشحاله و کی دلش میخواد سر به تنمون نباشه. خسروخان با اومدن زهرا رفت سمت دیگه‌ای و زهرا هم صاف نشست کنارم. کمی رنگ پریده بود و با دیدنش حرصم گرفت. از زیر لب گفتم آدم هرچی دید میریزه تو حلقش. خوب نبود قبلش یه بویی کنی ببینی اصلا چه زهر ماری داری میخوری؟ تو رو خدا بس کن آبجی. از بس آبلیمو خوردم دیگه جون ندارم. خیلی خوب زهرا، باشه بعدم به حسابت میرسم. فعلا نگاه کن ببین این مگسا چطور دور آقا جان حلقه زدن. عمه فیروزه یه جوری رفتار میکنه انگار 2 قلو بودن و به زور از هم جداشون کردن. هنوز حرفم تموم نشده بود که زهرا گفت اون خانومه رو ببین. کیو؟ همون که با اون دهن گشادش و اون چشمای ورقلومیده‌اش داره آقا جان رو نگاه میکنه. نگاهم به سمت زن رفت و گفتم ظاهرا اسمش افسانه است اما نمیدونم کیه، ولی همین پیش پای شما دیدم که آقا جان حسابی باهاش گرم گرفته بود. زهرا یهو برگشت سمتم و با نگاهی سوالی گفت یعنی تو میگی؟ گفتم محاله. آقا جان عشقشو با مادرمون هرگز فراموش نکرده. خیلی خوب، پس ولش کن. شاید دوستی چیزی باشن. شاید هم از اقوامشونه. گفتم ولی نمیدونم چرا دل من شور میزنه. اما خب تا خودش چیزی نگفته ما هم چیزی نمیگیم. نکنه یه وقت رومون تو روش باز بشه پس فردا بگه میخوام بگیرمش. زهرا زیر لب گفت چه میدونم، حتما درست میگی. بعدشم اصلا آقا جان یه جوری شده. ببین چقدر جوان و سر حال شده. به خدا ما که بچه هاشیم انگار پیرزن 80 ساله‌ای. آروم خندیدم و گفتم اونو ولش کن. پسرم موهامونو دیدی؟ سرخ شد و سری تکون داد و گفت آره دیدم. بهشون سلام کردم. خلاصه همینطوری که نشسته بودیم من و زهرا حرف میزدیم و منم هر از گاهی بشکنی میزدم و غیری ریزی میدادم. تا اینکه موقع شام شد و آقا جانم اومد کمکم تا به سمت ناهارخوری بریم. اما در کمال تعجب من و زهرا دیدیم هیچ سفره‌ای پهن نشد و هر کسی غذای خودش رو روی میز بزرگی برمی داشت و روی صندلی یا ایستاده میخورد. ما هم دهنمون باز مونده بود چون تا حالا ندیده بودیم کسی اینجور غذا بخوره. آخه من و زهرا تو اون روستای کوچیک بزرگترین مهمونی که دیده بودیم نهایتا روزه‌های سید خانم بود تو مسجد روستا. اما این مهمونی کجا و اون کجا؟ آقا جانم سمت میز رفت و با 2 بشقاب پر از غذا برگشت. یکی رو به زهرا داد و دومی رو به من و گفت برید پیش افسانه خانم بشینید تا بیام. برگشتم به افسانه نگاه کردم. زیبا بود و دلربا. شستم خبردار شد که نباید یه دوستی معمولی یا فقط یه رابطه فامیلی بین پدرم و افسانه خانم وجود داشته باشه. با لبخند همراه با زهرا رفتیم کنارش روی صندلی نشستیم. آقام با 2 بشقاب دیگه برگشت و یکی رو به سمت افسانه گرفت و گفت دخترای منو دیده بودی؟ ماشاءالله سهراب، بهت نمیاد همچین بچه‌های بزرگی داشته باشی. بابا همونطور که اولین قاشق و دهنش میذاش گفت تازه 2 پسرامو ندیدی؟ سربازی‌ان. افسانه دست ظریفش رو جلوی دهنش گذاشت و چشمای باباقوریشو در آورد و گفت وای سهراب، خدا زنتو بیامرزه. بیچاره چی کشیده؟ جوری راجع به مادرم حرف میزد که هیچ خوشم نیومد.
زهرا که هیچ وقت تو باغ نبود گفت چرا بیچاره خانم؟ آقا جانم تا آخرین روز عاشقش بود. غذا تو گلوی آقا جانم پرید و سرفه‌ای کرد و با لبخندی تصنعی ادامه داد زهرا دخترم شبیه ترین بچه به مادرشونه. منم اضافه کردم و عزیز دردونه آقا جانم. زهرا موهاشو تابی داد و قاشقی از غذا توی دهنش گذاشت و حشوه ریزی اومد. نگاهمو از زهرا گرفتم و دوختم به افسانه. افسانه خانوم، شما بچه ندارید؟ نه متاسفانه. با شوهر سابقم سر همین بچه متارکه کردیم. آقا جانم دوباره سرفه کرد و با تعجب گفت جدا؟ مگه از مجید جدا شدی؟ آره بابا، مگه نمیدونستی؟ اون اصلا عقل درست و حسابی نداشت. لابد امشبم به همین خاطر نیومده و برادرشو فرستاده بیاد. آقا جانم گفت فکر نمی کنم. ظاهرا با سالار خان رفتن از تهران یه چیزی رو بیارن. آهان، حالا یادم اومد. احتمالاً بارشون از فرنگ رسیده. خیلی وقت بود باری رو واسه کارخونه سفارش داده بودن. پس لابد الان رسیده که نیومده و مجبور شده بره تهران. بابا که انگار تا اون لحظه اصلا خبر از جداییشون نداشت پرسید کی جدا شدید؟ 1 سالی میشه. کجا زندگی میکنی؟ پیش مادرم. اشرف فرات نگفته؟ چرا؟ عیسی یه چیزایی میگفت که خواهر زنم با مادر زنم با هم زندگی میکنن، ولی نمیدونستم منظورشون به تو باشه. با زهرا به هم نگاه معناداری رد و بدل کردیم و من گفتم شما خواهر زنم و اشرفید؟ افسانه تابی به گردنش داد. بله، و دوست قدیمی پدر شما. با زهرا دوتایی هم صدا گفتیم بله. که آقا جانم ادامه داد زمانی که عیسی تازه زن گرفته بود افسانه زیاد به عمارتمون رفت و آمد میکرد. حالا هم که جدا شدی بهتره بازم بیای تا بشینیم با هم حسابی گپ بزنیم و از قدیما با هم صحبت کنیم. نمیدونم والا سهراب جون، تو الان 2 دختر دم بخت داری، منم یه زن بیوه بیکارم. فکر نمی کنم حرف خاصی داشته باشیم با هم بزنیم. عجب زن سر و زبونداری بود و من یه جورایی حس می کردم آقا جانم داره توی دامش میفته. نگاهمو به آقا جانم دوخته بودم، به حالت دستاش، به صورتش که پیشونیش عرق کرده بود. یعنی واقعا داشت دلشو به اون زن میباخت. یعنی به همین راحتی مادرم و اون همه جنونی که بعدش بهش دست داده بود رو داشت از یاد میبرد. به صورت عصبی دستم لای موهام بردم و تابی بهشون دادم. آقا جانم خواست حرفی بزنه که افسانه برای فردی دست دراز کرد. خسرو جان، چطوری؟ خسرو اومد نزدیکتر و بوسه‌ای به دست افسانه زد. سلام. ممنونم. شما خوبید؟ به لطف تو. بی معرفت. دیگه یادی از من نمی کنی؟ درسته دیگه فامیل نیستیم، ولی یادت رفته روزانه‌های خودم بزرگت کردم. خسرو با شرمندگی خندید و گونه‌هاش گل انداخت. بله یادمه. اما خب باید ببخشید. مشغلم زیاد بود، نرسیدم بیام بهتون سر بزنم. شنیدم مادرت فوت شده. اینو گفت و دستش رو روی سینه بلوریش گذاشت و ابرو در هم کشید. خیلی ناراحت شدم. زن خوبی بودن. خدا رحمتشون کنه. ممنونم. بله فوت کردن. 2 ماهی میشه. بشین پیش ما. بشین ببینم دیگه چه خبر. زیر چشمی آقا جانو میپاییدم. با دقت گوشش به حرفای افسانه و خسرو بود که خسرو گفت سلامتی. شما چه خبر؟ مادر خوبن؟ افسانه خانم لبخندی زد و با ناز گفت با من راحت باش. اینجوری لفظ قلم حرف نزن. درسته که برادرت عوضی بود و ما از هم جدا شدیم، اما تو که نباید پاسوزش بشی. دروغ میگم سهراب. آقا جانم در تایید حرفش گفت درسته، همینطوره. خسرو که انگار از لحن افسانه خانم ناراحت شده بود گفت ممنون میشم برای مجید از لفظ بهتری استفاده کنی. افسانه اشوه ریزی اومد. خوبه ادامه نده. من 10 سال زنش بودم، نه تو پسر جون. برای تو داداش مهربونی بود، اما واسه من دیو 2 سر. آقا جانم برای ختم قائله لیوان شراب افسانه رو برداشت و اونو به خسرو داد. برای خانم پرش کنید خسرو خان. یاد قدیما هیچ فایده‌ای برای ما نداره. خسرو همونطور که لیوانو میگرفت گفت بله درست میفرمایید آقا سهراب. و رفت و با لیوان پر برگشت. افسانه خانم شنیدم قصد دارید سرمایه گذاری کنید. یه مقداری ارسی هم هست که میخواستم جایی باشه بتونم بذارم و درآمدی داشته باشه. نظر تو چیه عزیزم؟ قدیما خیلی سر تو حساب و کتاب بود. خسرو متواضعانه لبخند زد. هنوزم هست. میتونی تو فروشگاه لباس و مد زنونه سرمایه گذاری کنید. یه مزون لباس زنونه بزنید و برای خانمای شیک پوش از تهران و فرنگ لباس وارد کنید. سهراب نظر تو چیه؟ آقا جانم گفت میتونم برات پرسجو کنم. اصلا یه فکری. یا با هم شریک بشیم. چطوره؟ هان؟ آقا جانم متعجب نگاش کرد.
یعنی منم بیام پول بذارم؟ آخه یه مغازه مگه چقدر هست که منم بخوام تو شریک بشم؟ خسروخان میونه این حرفو گرفت و گفت اصلا اینطور بهش نگاه نکنید. این مغازه میتونه درست مثل یه قارچ همه جای کشور رشد کنه و شعبه داشته باشه. به نظرم اگه روش فکر بشه چیز خوبی از آب در میاد. فقط نیاز به کمی دقت و هوش و ذکاوت و تبلیغات داره. بعد میبینید چطور شعبات دیگه‌اش توی اصفهان و تهران و تبریز تأسیس میشه. آقا جانم تو فکر رفت و دیگه تا آخر شام حرفی نزد. به نظرم حرف خسروخان فکرشو مشغول کرده بود. بعد از شامم که دست منو گرفت تا بریم به ساختمون خودمون بازم کم حرف بود تا اینکه بالاخره من طاقتم تاق شد. آقا جون. جانم. شما عوض شدید. چطور؟ اون مرد ساده روستایی کجا و این مرد متجدد منورالفکر کجا؟ لبخند تلخی زد و ادامه داد. مادرتون عاشق همین تجدد افکارم شد. من با همه مردای اطرافش فرق می‌کردم. زیر لب خدا بیامرزی براش فرستادم و گفتم این افسانه خانم انگار اون روی شما رو از ته وجودتون کشیده بیرون. آقا جانم خیره شد تو چشمام. ازش خوشت نمیاد؟ دروغ چرا؟ زیاد نه. خیلی اشوه میریخت. زیادی هم صمیمی میشد. من از زنای این مدلی هیچ خوشم نمیاد. قهقهه‌ای زد. منم همینطور. اما آقا جان اصلا اینطور به نظر نمیرسید. افسانه خوش مشربه. خوش صحبته. شوخ و خنده روه. آدم از مصاحبت باهاش لذت میبره. ولی دلیلی نمیشه که بخوای همچین آدمی رو هر روز و هر دقیقه ببینی. تا برسیم به اتاق ما دیگه حرفی بینمون رد و بدل نشد. آقا جانم کمک کرد دراز بکشم و پتو رو روم کشید. فردا خسرو یه طبیب درست درمون میاره پاتو ببینه. یه صندلی چرخ دارم میگیریم که بتونی هر جایی میخوای بری. چشممو بستم و با لبخند گفتم آقا جان من از این زندگی کم کم داره خوشم میاد. لبخند به لب پیشونیمو بوسید و از اتاق بیرون رفت. صبح روز بعد حیاط عمارت پر از سر و صدا بود. مردی با لباسای آراسته بعد از صرف صبحونه به دیدنم اومد. پاهامو وارسی کرد و گفت ظاهراً داره جوش میخوره. خوبم جوش خورده. به نظرم استراحت کنید و غذاهای مقوی بخورید و منتظر باشید که تا چند هفته دیگه بتونید کاملا راه برید. آقا جانم با ذوق نگاش کرد. پس یعنی مشکلی نیست. برای راه رفتنشون خیر. من 2 هفته دیگه بهشون سر میزنم. پانسمان پاشونم باز میکنم و بعد از اون میتونن راه برن. نفس آسوده‌ای بیرون دادم و زیر لب خدا رو شکر کردم. آقا جانم صندلی چرخ‌ها رو آورد و با کمک زهرا منو روی اون نشوندن. یه صندلی چرمی با چرخای بزرگ که من تا به حال تو عمرم ندیده بودم. زهرا یه ذره حالم داد و بعد دلش رو گرفت و شروع کرد به خندیدن. این دیگه چیه؟ آدم یادگاری مشهستن میفته. آقا جانم زد زیر خنده و دسته صندلی رو گرفت و منو روی زمین کشید و برد بیرون. اینجوری راه میبرنش دختر خوب. هم خواهرت میتونه بره بیرون، هم دیگه تو تنها نیستی. با هم تو حیاط چرخ میزنی. فقط یه پتو روی پاش بنداز که نچاد. با شنیدن صدای خانم بزرگ هر سه به سمت در سرچرخوندیم. اون دیگه اینجا چی میخواست؟ آقا جانم سری سلام داد. اونم آغوشش رو باز کرد و آقا جانم رو بغل گرفت و گفت دیشب نتونستم خوب ببینمت پسرم. به زهرا اشاره زدم منو نزدیکشون ببره و دوتایی بهش سلام کردیم. خانم بزرگ با لبخند گل و گشادی جوابمونو داد. دیدی چطور دست گلاتو آوردم به خونشون؟ بله، دست شما درد نکنه. وظیفه‌م بود مادر. اگه آقا بزرگ میذاش فقط 1 ماه دیگه تو اتاق میموندی کامل خوب میشدی. بابا دستی به موهاش کشید. الانش هم حالم خوبه. خب الهی شکر. میگم دیشب خوب با افسانه گر میگرفتی. اشرف میگه انگار یاد قدیما میکردید. و بعد چشمکی زد که من معنیشو نفهمیدم. اما آقا جانم خوب متوجه شد. نه، کدوم قدیما؟ کمی راجع به کاروبار حرف زدیم. مثل اینکه از مجید جدا شده. آره پسرم. مجید از اولش هم یه جوری بود. اشرف میگه اخلاقای خاصی داشت. آخرش هم که سر بچه از هم جدا شدن. میگه افسانه اگه یه آدم حسابی پیدا بشه دوباره ازدواج میکنه. خیلی هم دلش میخواد بچه دار بشه. آقا جانم واسه اینکه بحثو عوض کنه گفت چای میخورید بگم بیارن؟ نه پسرم، نمیخورم. تو اصلا شنیدی چی گفتم؟ بله شنیدم خانم بزرگ. مسائل افسانه چه ارتباطی به من داره آخه؟ خانم بزرگ اشاره‌ای به ما زد. نمیخوای یکی زندگی تو جمع و جور کنه؟ خیر، فعلا اینجوری راحت‌ترم. نگفتی چای میخورید یا نه؟ نه مادر، باید برم کار دارم. زهرا با بغض دسته صندلیمو گرفت و منو به سمت بیرون هدایت کرد. صدای آروم گریه کردنشو میشنیدم و
فکر نمی‌کردم به همین زودی قرار باشه برای تصاحب نشدن جای مادرم با کسی سر جنگ بردارم. آروم زمزمه کردم: زهرا بس کن دیگه. اما اون بی توجه به حرف من میونه گریه‌هاش گفت: فهمیدی منظورش چی بود؟ آره دختر، گاو که نیستم. ولی تو هم شنیدی که آقا جان گفت ازش خوشش نمیاد. اما اگه آقا جان سم بگیره من میرم پیش دایی. گفته باشم. نگاهی به عمارت و صندلی چرخدار و مال و منال آقا بزرگ کردم و گفتم: بری پیش دایی چی کار کنی؟ سر سال نشده منیجه واسه به سر بیکارش میاد خواستگاریت. تازه اگه تو رو واسه برادر زندایی نگیرن که پرستاری بچه‌شو بکنی. و همون لحظه که این حرفا رو میزدم در پس ذهنم یاد شغل سابق خودم افتادم و پشتم لرزید. واسه همین گفتم: اینجا هر چی باشه از خونه یه دایی خیلی بهتره. خیلی خوب آبجی، تو هم شورش میکنی. مگه من چی گفتم؟ گفتم: باشه آبجی، حالا نمیخواد اینقدر آبغوره بگیری. بیا بریم پشت عمارت. اونجا یه کمی با این صندلی منو بچرخون. آخه نمیدونی چقدر کیف میده. با این حرفم خنده به لباش برگشت. و اون روز عین ندید و دیدا اون با صندلی چرخدار میدوید و من کیف میکردم و هر دو بلند بلند میخندیدیم تا اینکه بالاخره سر و کله یه تلت از زور پیدا شد. خانم جان، تصدقتون، تمام عمارت و دنبال شما گشتم. بیای داخل، مهمون داریم. کیه؟ داییتون اومدن. با زنداییتون. زهرا از خوشحالی جیغ خفه‌ای کشید و گفت: وای خدا جون، قربونشون برم من. خوش اومدن. و صندلیمو هل داد و بالاخره به سالن رسیدیم. زندایی با دیدن ما با گریه خودشو به من رسوند و در آغوشم گرفت. الهی بمیرم برات. چه دردی کشیدی؟ گفتم: خوبم زندایی، نگران نباشید. بعد از منم زهرا رو بغل کرد و کل قربون صدقش رفت. و بعد همه با هم نشستیم و دایی شروع کرد به صحبت کردن. خدا میدونه این 1 سال تموم روستا رو دنبالت وجب زدم. آقا جانم که به جمع ما پیوسته بود گفت: یه جایی توی همین شهر بودم. یه اتاقک تاریک و سیاه. زندایی گفت: فهمیدید کار کی بوده آقا سهراب؟ هی، یه چیزایی. دایی کلافه نگاهی به آقا جانم کرد. با شناختی که من ازت دارم، یحتمل پدرشونو در میاری. آقا جانم با تأکید گفت: مادرشونو به عزاشون نشونم. 1 سال خانوادم رو هواست. 1 سال شب و روز شکاوک یکی شده. دایی انگار احساس شرمندگی میکرد، سرشو انداخت زیر. سهراب جان، من چقدر گفتم بیان پیش من، ولی خدا شاهده که خودشون قبول نمیکردن و نمی اومدن. گفتم: دایی جان، ولی شما همیشه هوای ما رو داشتی. آقا جانم هم مهربون نگاش کرد. تو بودی که خیال من آسوده بود. میدونم این بچه‌ها سختی نکشیدن، ولی همین که ماها چشم به در بودن و فکر میکردن من مجنون شدم یا این که ولشون کردم به امان خدا و رفتم، این منو داغون میکنه. دایی که برق رضایت رو تو چشماش میدیدم گفت: حالا هم بهت میگم، هر جا حس کردی این عمارت براشون امن نیست، بفرستشون بیان پیش خودم. اصلا پیغام بده، خودم میام دنبالشون. حتما همین کارو میکنم. گفتم: دایی جان، چند روز پیش ما میمونید؟ نمیمونیم دایی جان، باید برگردیم. برادر زنم داره زن میگیره و فاطمه سرش اونجا خیلی شلوغه. با خیالی آسوده از اینکه شرش از سر زهرا کم شده بود گفتم: جداً؟ به سلامتی، مبارک باشه. زندایی نگام کرد. دلنگرون بودیم، اومدیم فقط یه سر بزنیم و برگردیم. الانم با اجازهتون رفع زحمت میکنیم. آقا جانم با این حرف شروع کرد به اصرار کردن. نهار نخورده، امکان نداره بذارم برید. دایی بلند شد و گفت: دست درد نکنه، اما باید بریم. امشب خواستگاریه. فضولیم گل کرد. دختره کجایی زندایی؟ همینجا تو رشت زندگی میکنن. مادرم اینا هم همراهمون اومدن و رفتن بازار برای خرید. منم دیگه باید برم. آقا جانم ایستاد و با دایی دست داد. اگه برای خوابیدن جا میخوای تعارف نکنید. اینجا رو مثل خونه خودتون بدونید. ممنون سهراب جان. احتمالاً شب برمیگردیم. زهرا رو کرد به زندایی. زندایی، بازم به همون سر بزنید. زندایی چشمی گفت و بعد از بوسیدن ما با دایی راهی شدن و رفتن. بعد از رفتنشون آقا جانم هم رفت بیرون. دوباره من موندیم و زهرا و اون خونه درندشت. گاهی به حیاط خالی نگاه میکردم و گاهی به رفت آمدا. گاهی هم میشستم کنار زهرا و بافتنی میبافتیم تا اینکه سر شب در ساختمون به صدا در اومد و بعدش آقا جانم صدامون کرد: دخترا کجایید؟ مهمون داریم. نمیدونم چرا با این حرف آقا جانم یهو دلشوره به جونم افتاد. بعد از کمی با زهرا راهی شدیم و
من با دیدن افسانه توی اون پالتوی پوست خز و اون کلاه عجیب غریبش خون توی تنم خوش شد و فهمیدم علت دلشورم چیه. تازه دیشب اینجا بود. چی میخواست از جون ما این زن؟ سعی کردم افکارم رو کنار بزنم و گفتم سلام افسانه خانم. دستکشای چرمشو در آورد و با ما دست داد و با لبخندی گشاد به دیوارا نگاه کرد و گفت اومده بودم به اشرف سر بزنم، آقاتون رو دیدم. گفتم بیام شب نشینی. خیلی رو گفتم ولی تازه سر شبه که. افسانه خانم همونطور که پالتوشو از تنش در می آورد گفت راست میگی. خب پس شام اومدم پیشتون. بعدم خندید و آقا جانم پشت سرش به طلعت اشاره زد تا شامو رو به راه کنه. افسانه به عکس خانوادگی روی دیوار اشاره هنوز نگهش داشتی؟ آقا جانم نگاهی به تابلو انداخت. از اول اینجا بوده. این مدت هم کسی بهش دست نزده. اما باید عوضش کنم و عکس خانواده خودم رو بذارم. پس یعنی قصد داری بمونی؟ آره سهراب. فعلا آره. چه عالی. به جای آقا جانم این دفعه من جواب دادم. چطور؟ هر دو برگشتن سمت من که دست روی دست با اضطرابی که از مخفی کردنش عاجز بودم به چشمای افسانه زل زده بودم و نگاش میکردم. افسانه به تته پته افتاد. همینجوری گفتم چکاوک جون. خب بمونه مسلمه بهتره تا اینکه بخواد برگرده به اون روستایه نمیدونم کجای دنیا. زهرا با ناراحتی گفت ولی اونجا زادگاه ماست افسانه خانم. افسانه لبخند پر از فخرش رو حواله صورت ما دوتا کرد. حالا اینجا بمونید میفهمید زندگی اینه، نه اونی که مادرتون مجبورتون کرد تحمل کنید. به زهرا اشاره زدم بلند شو و گفتم آقا جان اگه اجازه بدید ما بریم به اتاقمون. آقا جانم که متوجه ناراحتی ما شد گفت افسانه خانم مادر بچه‌ها خط قرمز ماست. هر چی بشه همچنان عضوی از این خانواده است. چه خودش یاد و خاطراتش. افسانه پشت چشمی نازک کرد. شنیده بودم که به خاطرش مجنون شده بودی. بله هنوزم هستم. اون زن منو بدون مال و منال پدرم خواست. تا آخرین لحظه هم به خاطرش داوام پس داد. افسانه دید و پسه گیف دستی کوچیکشو برداشت و از جا بلند شد. اومده بودم راجع به شراکتمون باهات حرف بزنم. اما فکر میکنم همچنان مشاعر تو قدیما مونده. با ناز این نهوی بوقلمون گردنشو تکون داد و بعد از پوشیدن پالتوش از خونه بیرون رفت. بعد از رفتنش زهرا زد زیر گریه. آقا جان من از این سنه هیچ خوشم نمیاد. آقا جان انگار تو فکر فرو رفته باشه به جای خیره شد و گفت منم همینطور آقا جان. منم همینطور. کلافه دستشو روی صورتش کشید و ادامه داد ولی نباید نشون بدیم. باید صبر کنیم تا به وقتش. و بلند شد از اتاق رفت بیرون و منو با 1001 سوال بی پاسخ تنها گذاشت و رفت. بعد از اون من و زهرا هم به اتاقمون پناه بردیم. روزای بعدی به کسالت بارترین حالت ممکن سپری شد. تمام وقت من و زهرا توی همون خونه سپری می شد و آقا جانم هم اکثر مواقع بیرون از عمارت بود. افسانه اما دیگه دمش رو روی کولش گذاشته بود و خبری ازش نبود. ولی اشرف و عمو عیسی زیاد آقا جانم رو به خونشون دعوت می کردن. و من اصلا حس خوبی به این موضوع نداشتم. بالاخره پانسمان پامو عوض کرده بودم و میتونستم کمی راه برم. سر زدن یه وقت و بی وقت دایی و زنداییم مزید بر علت شده بود تا احساس امنیت کنیم و پشتمون به خانواده گرم بشه. باورم نمیشد که به فاصله چند ماه از اوج ناامیدی به نهایت امیدواری رسیده بودم و صاحب خانواده شده بودم. اومدن عید همراه شد با بهبودی کامل من و دیگه از شر صندلی چرخدار و چوب دستی کامل خلاص شده بودم. یادم روز دوم عید بود که خبر اومد برای من داره خواستگار میاد. یه دفعه از بالای آسمون یه خواستگاری ثبت شده بود که خانم بزرگ معرفی کرده بود. میگفت از دوستای عمو رسوله که برای پسرش داره میاد. اما تمام اون قضایا برای من بودار بود. آقا جانم حرفی نمیزد. اما دائما شبا میدیدمش که توی حیاط راه میره. از آقا بزرگم هیچ خبری نبود. نه چیزی میگفت نه به دیدنمون میومد. جدا از ماجرای رسول و این دوست مرموزش من مطمئن بودم خود خانم بزرگم نقشه‌ای داره. تا اینکه بالاخره یه شب اواسط عید نوروز آقا بزرگ همه ما رو به نهار تو ساختمون خودش دعوت کرد. آقا جانم اما اون روز حسابی مضطرب و کم حرف شده بود و همه اینو ازش فهمیده بودن. موقع نهار هیچ کسی حرف نمیزد. انگار چیزی بود که همه خبر داشتن الا من. بعد از نهار و جمع شدن سفره توسط خدمه آقا بزرگ همه رو دعوت به سکوت کرد و به آقا جانم اشاره زد. همه شما میدونی سهراب مدتی میشه که برگشته به این عمارت. پسراش سربازی رفتن و دختراش دم بختن.
من سهرابو به خاطر تمام اتفاقات گذشته بخشیدم و اونم همه ما رو به خاطر تهمتایی که به خودش و زنش زدیم بخشیده. زنش فوت کرده و به نظرم بهتره کدورت‌ها کنار گذاشته بشه. آقا جون به اینجای حرفش که رسید متوجه شدم چشم همه با دهن باز به نگاه آقا بزرگه که یهو به من نگاه کرد و گفت من وصیت‌نامه‌مو تغییر دادم. زمزمه‌ای توی جمعیت افتاد. خانم بزرگ با طمأنینه شروع کرد به صحبت. پیشنهاد من بود. به هر حال سهراب باید حق خودشو از پدرتون بگیره. آقا بزرگم در تایید حرفش گفت بله همینطوره. یه خونه تو روستا هست جایی که سهراب توش به دنیا اومد. اونا میخوام هدیه کنم به چکاوک. متعجب سر بالا آوردم و به صورت آدمایی نگاه کردم که حس حسادت تو وجود و چشماشون شعله میکشید. اما از بین اونا خانم بزرگ به حرف اومد و گفت ولی از نظر شرعی. آقا بزرگ نذاش ادامه بده. شما به شرعش کار نداشته باش. من ردیفش کردم. نگاه همه آدمای دور سفره چنان غضبناک بود که پشتم لرزید. آخه چرا آقا بزرگ باید همچین کاری میکرد تا برای من دشمن بتراشه؟ حرفی نزدم و حتی پلکم نمیتونستم بزنم. و فقط نظاره‌گر بودم که چطور دونه بدونه اعضای خانواده از دور سفره پراکنده میشن و میرن. آخر سرم فقط ما موندیم و آقا بزرگ و خانم بزرگ. خانم بزرگ با لبخندی که کاملا مشخص بود زورکیه نگام کرد. مبارکت باشه دخترم. اون خونه مهر من بود. ولی ایرادی نداره. تو نوه منی و از خون خاندان بهزاد نیا. اینو گفت و برگشت به سمت آقا بزرگ و به طعنه گفت مگه نه آقا؟ آقا بزرگ لیوان شرابشو سر کشید و برگردون به سینی جلوش. شک نکن. خانم بزرگ اما بدون اینکه از تک و تا بیفته با همون غرور همیشگی رو افتاد به سمت در و گفت جمعه شب منتظر باشید برای امر خیر. اینو گفت و رفت. اما 2 قدم نرفته برگشت و به من نگاه کرد. گفتی قبل از اینکه پدرت پیدا بشه تو شالیکوبی حسین علی خان کار میکردی مگه نه؟ آب دهنمو به زور قورت دادم و سری به نشونه مثبت تکون دادم. سری تکون داد و از در خارج شد. کینه اهالی دیر یا زود داشت دامنمو میگرفت. یحتمل خانم بزرگم میدونست من چه کاره بودم. شایدم از رسول شنیده بود. شایدم به خاطر همین بود که تا الان رسول حرفی به من نزده بود. چون داشت با مادرش برام نقشه میریخت. باید فکری میکردم. واسه همون شب وقتی زهرا خوابش برد و مطمئن شدم خوابش عمیق شده، رفتم سراغ آقا جانم. ضربه به در اتاقش زدم و گفتم بیداری آقا جان. در اتاقش رو به روم باز کرد و منو به داخل هدایت کرد. چیزی شده این موقع شب آقا جان؟ از کار آقا بزرگ تعجب کردی؟ نه آقا جان، ولی از غضب خانم بزرگ و اهالی این امارت میترسم. نگران نباش، هیچ غلطی نمیتونم بکنم. فعلا که دارن میکنن. چطور مگه ندیدی چی گفت؟ خواستگاری از من، اونم دوست عمو رسول. شما باور میکنید؟ راستش نه، ولی نمیشه راشون ندیم. اسمت بر در میره و این برای هیچ کدوممون خوب نیست. گفتم اما من نمیخوام بیان. میخوام برم خونه یه دایی. نه اصلا دخترم، نمیشه بری. مستصل نگاش کردم. آخه برای چی؟ اصلا واسه چی ما رو آوردن اینجا زندونیمون کردن؟ کی گفته که آقا بزرگ خونش رو به من هدیه کنه؟ صدای آقا بزرگ رو از پشت سرم شنیدم و شوکه برگشتم به عقب. چیه دختر؟ چرا صداتو انداختی تو سرت؟ گفتم ببخشید آقا بزرگ، اما من ناراحتم. چرا این کارو کردید که بخوان دشمنم بشن؟ هیچ کس دشمن تو نشده. هیچ کسی هم قرار نیست تو رو شوهر بده. برو راحت بگیر بخواب، فکر ایناشو نکن. آخه چه جوری میشه؟ من دیگه نمیتونم صبور باشم. در و دیوار این عمارت داره منو میخوره. یه قدم جلوتر اومد و تو چشمم زل زد و من قدمی به عقب برداشتم. چرا اینقدر به هم ریختی؟ عوض خوشحالیته خونه ای رو بهت دادم که خانم بزرگ چند سال دنبالشه. آقام گفت از سر شب انگار حالت خوب نیست دخترم. تو چی پیش خودت فکر کردی؟ فکر کردی ما تو رو میندازیم بین اونا تا خودت به تنهایی از خودت محافظت کنی؟ آقا بزرگ در ادامه حرف آقا جانم گفت اتفاقا میخوام شاخ همه رو بشکنم و تو رو برسونم به جایگاهی که حقته. سر از حرفاشون در نمی آوردم. از طرفی هم دیدم ادامه دادم بیفایده است و ممکنه بیشتر به هم شک کنن. واسه همین تصمیم گرفتم جور دیگه ای مشکلمو حل کنم. برای جمعه شب مقداری از خواب آوری که همیشه توی شراب مشتریام میریختم و الانم مقداری از اون کنج بخشم بود رو آماده کردم و گذاشتم یه گوشه. با خودم گفتم شاید خیالات برم داشته و خانم بزرگ از هیچی خبر نداشته باشه. اما اگه دیدم اوضاع خطرناک شده ازش استفاده میکنم
و اینجوری در دهن همه رو میبندم. و اینطور بود که شب جمعه فرا رسید و مهمونا دونه بدونه وارد عمارت میشدن. هیچ کدومو نمیشناختم و قبل از این جایی ندیده بودمشون. وقتی نشستن و صحبت‌ها بالا گرفت، نوبت من بود که با چای وارد بشم. شربت خودم رو هم دادم دست طلعت و ازش خواستم صاف بیاره کنارم بذاره. رسول، خانم بزرگ، آقا بزرگ، طاهره و همه نشسته بودن و گرم صحبت که من وارد جمعشون شدم. پسر جوونی همراه با پدر و مادرش با سر و وضع آنچنانی چشم من دوخته بودن تا براشون چای ببرم. مادر داماد نگاهی سر تا پا بهم انداخت و با لبخند سری به تحسین تکون داد و آروم گفت: شنیده بودم دختر سهراب خان مثل پنجه آفتابه، اما باورم نشد تا به چشم دیدم. خانم بزرگ لبخند ملیحی روی لبش نشوند و به من اشاره زد تا کنارش بشینم. طلعتم بعد از من زودی لیوان شربت و کنار دستم گذاشت. به طلعتم گفته بودم احساس میکنم فشارم داره میفته و به این لیوان شربت نیاز دارم که پیشم باشه. و قصدم این بود که به خانم بزرگم همینو بگم، اما اون انگار اونقدر فکرش درگیر بود که اصلا متوجه شربت من نشد و به چیزی هم شک نکرد. اما توی اون لحظات یه حسی بهم میگفت لیوانو باید همین لحظه سر بکشم. که یهو با حرفای خانم بزرگ به خودم اومدم که میگفت: چطور این دختر منو ندیده بودید؟ قبل از پیدا شدن پدرش 1 سال پیشتون کار میکرد. یه لحظه سکوت برقرار شد. پدر داماد به من و بعد پسرش نگاه کرد و من همون لحظه شستم خبردار شد که این دوست قدیمی رسول همون حسین علی خان معروفه که شالی کوبی داره و دستش به خیر بنده. لیوانو یه جوره سر کشیدم و منتظر پیدا شدن علائمش شدم که حسین علی خان گفت: جدن برای ما کار میکرده؟ پس چطور من ندیده بودم دخترم؟ چشممو دور تا دور اتاق گردوندم و متوجه شدم همه منتظرن تا من حرفی بزنم. واسه همین آروم شروع به صحبت کردم. والا 1 سالی بود که آقا جانم نبودن. خانواده آقامم بی خبر از ما توی رشت و روستای آبا اجدادیشون زندگی میکردن. واسه همینم من مجبور بودم با کار کردن شکم خودم و خواهر برادرمو سیر کنم. از گفتن این مسئله هم هیچ ابایی ندارم. ولی به اینجا که رسیدم پیشونیم به عرق نشست. جون میکندم تا حرف بزنم، ولی نمیدونستم با این حرفا به کجا میخوام برسم. تا اینکه پسر جوونشون از گوشه اتاق به حرف اومد: شما دوست زینب خانم نبودید؟ بله. زینب خانم، زنی که هر روز صبح شما را از روستا می آورد به شالی کوبی. 10 نفر بودید دیگه. حسین علی خان به سمت پسرش برگشت و گفت: مطمئنی پسرم؟ آخه من اصلا ندیده بودمش. بله آقا جون. ایشون اون زمان پشت شالی کوبی کیسه ها رو مرتب می کردن. دهن خانم بزرگ از این حرف باز مونده بود. دهن منم همینطور. از اون طرفم در عجب بودم که چرا شربت اثر نمی کرد تا خواستگاری به هم بخوره. این چه بدبختی بود که من توش گیر افتاده بودم. بی خبر از ماجرایی که تو سالن مهمون خونه جریان داشت به آقا جانم نگاه کردم که یهو دیدم آقا بزرگ به حرف اومد: من نمیدونستم که خواستگار چکاوک شمایید. شنیدم خیلی هواشو داشتید. دستتون درد نکنه. مردونگی کردید. حسین علی خان لبخندی زد و گفت: والا سهراب خان، امورات شالی کوبی رو یه مدتی از به پسرم واگذار کردم. الحمدلله از وقتی اومده همه حساب و سودشون چندین برابر شده. آقام نگاه تحسین برانگیزی به پسر حسین علی خان کرد و گفت: به هر حال ممنون که اون چند ماه هوای دخترمو داشتید. لطف بزرگی در حقمون کردید. مادر داماد با شنیدن این مکالمات به شادی خندید و گفت: اگه میدونستم قرار عروس خودم بشه میبردمش پیش خودم تا شما برگردید. با این حرف مادر داماد همه خندیدن الا رسول. یعنی تیرشون به سنگ خورده بود. اونم به این سادگی یا نقششون بود. اون خواباور لعنتی چرا اثر نمی کرد؟ تو فکر و خیال بودم که حسین علی خان گفت: خب دیگه بهتره بریم سر اصل مطلب. حرفش تموم نشده با صدای برخورد چیزی به زمین همه نگاه ها به سمت راهرو رفت. در مهمون خونه باز بود و میشد به راهرو دید داشت که یهو چشممون افتاد به طلعتی که وسط راهرو بیهوش افتاده بود. اولین نفر من بالای سرش رسیدم. تا دیدمش هستم خبردار شد که شربت و اشتباهی خورده و این بلا سرش اومده. اما اونقدر دلم شور میزد و تو اون مراسم مسخره روم فشار بود که یهو زدم زیر گریه. آقا جون، طلعت نفس نمیکشه. آقام دوید و پشت بندش آقا بزرگ. طلعتو بلند کردن بردن توی اتاق و فرستادن دنبال طبیب خانوادگیشون تا بیاد. دست طلعتو گرفته بودم و بالای سرش نشسته بودم.
و همینطور که گریه می‌کردم ته دلم هم شاد بودم از بلایی که فعلا از سرم رفت شده بود. اما نمیدونستم چطوری میخوام تا ابد از دستشون در امان باشم و این قضیه رو لاپوشونی کنم. طبیب که رسید طلعت رو معاینه کرد و چیزی توی کاغذ نوشت و یه نفر رو فرستاد به یه دارو تا بره از منزلش داروی مورد نظر رو بیاره. بعدم کمی آب پاشیدن توی صورت طلعت تا اینکه بالاخره بعد از نیم ساعت کم کم به هوش اومد. آخه از اون دارو به مقدار خیلی ناچیز ریخته بودم، در حدی که فقط نیم ساعت یه ساعت بتونه منو بیهوش کنه و اون قائل ختم به خیر بشه که خب اشتباهاً طلعت اونو خورده بود. خدمه که از منزل طبیب برگشت با دارو یا هم برگشتم پشت سرم و نگاه کردم و دیدم دم در اتاق حسین علی خان و زنش و پسرشم نگران دم در ایستاده بودن. کمی که حال طلعت جا اومد و تونست حرف بزنه، طبیب ازش پرسید چی خورده یا چی کار کرده که طلعت گفت هیچ کاری نکردم و یهو سرم گیج رفته و افتادم. طبیب نگاهی به آقا جانم و آقا بزرگ انداخت. به نظر من احتیاج به تقویت دارن. جوشونده و داروهاشو بخوره و استراحت کنه خوب میشه. دست پاچه پرسیدم ببخشید طبیب، چقدر طول میکشه تا حالش بهتر بشه؟ نمیدونم. ایشون سنشون زیاده و نباید زیاد کار کنن. احتمالاً به خاطر فشار کار اینطور سرشون اومده. بهتره 1-2 هفته ای رو استراحت کنن تا حالشون بهتر بشه. آقا جانم از طبیب تشکر کرد و بعد اونو راهی کردم بره بیرون. آقا بزرگم به حسین علی خان اشاره زد بفرمایید بریم داخل مهمون خونه. شرمنده، شما هم اذیت شدید امشب. خانم بزرگم دست باچه میگفت ببخشید که اینجوری شد. نمیدونم این سهراب من تا کی میخواد پیرپاتالا رو دور خودش نگه داره. حسین علی خان اما به محض ورود به مهمون خونه کتش رو برداشت. بهتره دیگه ما رفع زحمت کنیم. امروز دیگه مناسب این کار نیست. انشالله برای 13 به در بیایید باغ ما. اونجا بیشتر با هم صحبت میکنیم. بعدم با آقا بزرگ دست داد و آقا بزرگم قبول کرد که واسه 13 به در بریم پیششون. به زور اشکامو پا کردم و چند قدمی برای همراهیشون به سمت در خروجی حرکت کردم. وقتی برگشتم اما به طلعت توپیدم. چرا شربت منو تو خوردی؟ مگه نگفتم اونو بیار واسه من؟ مگه تأکید نکرده بودم که اون شربت برای منه و حتما واسه من بیاریش؟ طلعت به زور تو جاش نشست و با صدای آرومی گفت دخترم، من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم. هزاران فتنه رو خوابوندم تا پدرت تونسته به این سن برسه و از مهلکه این عمارت جون سالم به در ببره. تا اگه امشب غش می‌کردی هم اسروت میموند و میگفتن دختر سهراب خان ایراد داره، همین که بهونه میشد دست سایرین. فقط نمیدونم چرا دلت می‌خواستین مراسم به هم بخوره. گفتم پسری که خانم بزرگ انتخاب کرده به درد من نمیخوره. دستشو گذاشت روی دستم و گفت نمیدونی چه لگدی داشتی به بخت خودت میزدی دخترم. سیاوش پسر خیلی خوبیه. یه پارچه آقاست. یه شهر به سرش قسم میخوره. با تعجب نگاش کردم. پس چرا خانم بزرگ معرفیشون کرده؟ اون زن از ما خوشش نمیاد. چه دلیلی داره پسر به این خوبی رو به عنوان خواستگار من معرفی کنه؟ اتفاقا سیاوش رو معرفی کرده تا تو از سرشون باز بشی. شک نکن اگه رسول یا عیسی دختر داشتن سیاوش رو واسه اونا لقمه میگرفت. صحبت طلعت تموم نشده صدای باز و بسته شدن در اومد. انگشتم و گذاشتم روی لبم و به طلعت گفتم آروم باشه تا گوش بدم ببینم چه خبره. که اول از همه صدای خانم بزرگ رو شنیدم. آبرو ریزی شد آقا. این طلعت خیر ندیده نمیدونم یهو چه شد اینطور افتاد غش کرد. اصلا افتضاح به بار اومد. آقا بزرگم رو میگفت چیزی نشده خانم. چرا شلوغش میکنی؟ چیزی نشده آقا. شک ندارم جوابشون منفیه. دختره یه جوری طلعت رو بغل کرده بود و اشک میریخت انگار مادرش افتاده روی زمین. حالا زن حسین علی خان نمیگه دختری که اشکش دم مشکشه به درد زندگی و آینده پسر من نمیخوره. آقا بزرگ که کلافگی رو از صداش میخوندم گفت لا اله الا الله. خانم، آدما فرق محبت واقعی رو از الکی تشخیص میدن. خانم بزرگ اما دست بردار نبود. پس من پیغام میدم جواب ما منفیه. خانم، هنوز که چیزی نشده. جواب منفی برای چی؟ چون یه خواستگار دیگه هم نشسته پای چکاوک. این دفعه نوبت آقا جانم بود که گفت کی خانم بزرگ؟ به وقتش میگم. غریبه نیست. آقا جانم اما گفت فعلا صلاح نمیدونم. بذارید 13 به در بشه بعد تصمیم میگیریم. سهراب، نکنه انتظار داری مثل رعیت جماعت بریم بشینیم پای رودخونه باغ حسین علی و نهار روز 13 رو اونجا بخوریم. آقا بزرگ با صدای بلند گفت حالا نهارم نخوردید اشکالی نداره خانم. کاوس کنجبینو اما حتما باید بخورید.
برای رفع سردی مفیده. صدای کوبیده شدن در اومد و آقا جانم و آقا بزرگ یه صدا زدن زیر خنده که طلعت گفت دیدی مادر، اینا از آوردن سیاوش خان به این عمارت قصد دیگه‌ای داشتن. اما حالا که تیرشون به سنگ خورده میخوان یکی از پسرای آسمون جل فامیلو بندازن بهت. احتمالاً یکی از پسرای رسول، چون پسرای عیسی درس خونده و موفقن. اما پسرای رسول به درد هیچی نمیخورن. مستحصل از تمام اتفاقاتی که تو این مدت افتاده بود گفتم من فقط میخوام برگردم به روستامون طلعت. دیگه حوصله اینجا و خانم بزرگ و پسراشو ندارم. طلعت نوازشوار دستشو به صورتم کشید و گفت دیگه نمیشه جونم. خانم بزرگ و بچه هاش بسیج شدن تا شما رو بکوبن زمین. ولی پشتوانه تو عشقیه که آقا بزرگ نسبت به مادر بزرگت داشته و همینطور این چهره معصوم و زیبایی که خدا بهت داده. بعدم آروم از جاش بلند شد و ازم خواست کمکش کنم تا به اتاق خودش بره. منم آروم همراهش رفتم تو اتاقش و بعدم برگشتم به اتاق خودم. زهرا توی رخت خواب دراز کشیده بود و از پنجره بیرون رو تماشا میکرد. نشستم کنارش و گفتم چته دختر؟ مریضی؟ آهی کشید. نه آبجی، دلم میگیره وقتی به شوهر کردن تو فکر میکنم. گفتم حالا فعلا که خبری نیست، کو تا من شوهر کنم. میگم یه سوال آبجی، پسره که اومده بود خواستگاریت خوشتیپ بود؟ سری تکون دادم. ای بدک نبود. شبیه کدوم یکی از پسرای روستامون بود. تو رو خدا زودتر بگو. زدم زیر خنده و میون خنده هم گفتم شبیه پسر بیکار و مفتخور کبرا خانوم. و بعد ادامه دادم پاشو دختر، پاشو تو هم حال داری یا؟ یه جوری میگی انگار امشب با عاقد اومده بودن که به عقد هم درمون بیارن. 13 به در میریم باغشون میبینیش. حالا پاشو بریم تو حیاط یه قدمی بزنیم. هوا عجیب بهاری و دلچسبه. پاشو دختر. بعدم دستشو گرفتم و دوتایی دویدیم و رفتیم با تابی که گوشه ی حیاط عمارت به درخت بسته بودن. کلی تاب خوردیم و سرگرم شدیم. دمدمای غروب بود که زهرا رفت بالا استراحت کنه و من و آقا جانم تنها شدیم. چون ناهارو هم توی همون حیاط دور هم خورده بودیم که یهو آقا جانم گفت میدونستی حسین علی از دوستان قدیمی منه؟ واقعا آقا جان؟ من فکر میکردم دوست عمو رسوله. نه، دوست منه. اما نمیدونم چرا رسول گفته بود دوست اونه، در صورتی که حسین چشم دیدنشو نداشت. متعجبتر از قبل گفتم خب دیگه همین. خانواده دار و اصیلن. پسرشم میشناسم. آدم حسابیه. خب اینا چه دخلی به من داره؟ دخلش اینه که نظر تو رو میخوام بدونم دخترم. سرمو انداختم پایین و شروع کردم بازی با انگشتای دستم. من زیر بار ازدواجی که یه سرش خانم بزرگ باشه نمیرم آقا جان. همین؟ بله همین. یعنی کل دلایل تو واسه اینکه عروس حسین علی نشی همینه؟ بله آقا جون همینه. اما به نظر می اومد خیلی مشتاق به این وسط بودن. زیر لب گفتم خدا بهشون عروس درخور عنایت کنه. ما که بخیل نیستیم. اینو گفتم و از جا بلند شدم برم که آقا جانم صدام زد. چکاوک جان، مطمئنی مخالفتت با این ازدواج دلیل دیگه ای نداره؟ مثلا چی؟ نمیدونم. دلیلی که ارتباط با کار کردن تو توی اون شالیکوبی داشته باشه. یهو با این حرف آقا جانم مو به تنم سیخ شد و احساس کردم خون توی رگهام یخ بست. آقا جانم شک کرده بود. باید یه جوری رفع و رجوع می‌کردم. واسه همین گفتم دلم نمیخواد اون یه سال یادم بیاد دوباره. به نظرتون اون خانواده عروس کلفت و نوکر میگیرن واسه پسرشون؟ اونم همچین پسر درخوری که میگید؟ حرفتو نشنیده میگیرم دخترم. تو نه کلفتی نه نوکر. از اولش هم خانزاده بودی. اگرم نبودی از یه خانواده شریف بودی. پس خودتو دست کم نگیر. پس آقا جان لطفاً بذارید به حال خودم باشم. 13 به در میریم و بعد نظرتو نهایی میکنی. چطوره؟ حتما باید باشم. اولین سالیه که دوره هم هستیم. شاید پسرها هم مرخصی گرفتن و اومدن. با ذوق گفتم واقعا میگید؟ دارن میان؟ یه صحبتایی کردیم. ببینیم نتیجه میده یا نه. از شنیدن خبر اومدن برادرام اونقدر ذوق زده بودم که گفتم فقط به خاطر شما میام. آفرین دخترم. اون روز اما تو دلم غوغایی برپا بود. اوضاع احوالات ما بعد از ورود به عمارت آقا بزرگ دستخوش تغییر شده بود و ما باید گذشته را فراموش می‌کردیم تا بتونیم از پس خودمون بر بیایم. 2 روز بعد صبح اول وقت بود که 2 پسر سر و کله‌شون پیدا شد. زهرا با دیدنشون جیغ بلندی کشید و دوید بیرون.
پشت سرش من و بعدم آقا جون. سردار و منوچهر آفتاب سوخته و کچل و لاغر روبروی ما ایستاده بودن و با دهن باز به عظمت اون عمارت نگاه می‌کردن. آقا جانمو که دیدم با اون قیافه اتو کشیده و صورت احساس شده حسابی جا خوردن. دقیقاً حس و حالشون مثل اولین باری بود که من و زهرا آقا جانو دیده بودیم. زهرا هر دوتا رو بغل کرده بود و منم با بغضی که به زور قورتش میدادم رفتم جلوتر و گفتم فکرشم نمی‌کردم یه روز دلم واسه شما دوتا بعد ترکیب اینقدر تنگ بشه. نگاهی به سر تا پاشون انداختم. معلوم نبود چقدر اون سربازی بهشون سخت گذشته بود که فقط ساکت ما رو نگاه می‌کردن و نه از یاغی‌گریاشون خبری بود و نه از داد و قال کردناشون. غرق سلام و احوال پرسی بودیم که آقا جانم چند قدم فاصله بینمون رو پر کرد و گفت خوش اومدید پسرا. بعد دستشو دور گردنشون انداخت و اونا رو به خودش چسبوند. خونه بدون شما خونه نیست. منوچهر با بهت گفت آقا جون دیگه روستا نمیریم. سردارم از اون ور گفت یعنی اینجا دیگه خونه ما هم هست؟ بله، خدا بیامرزه مادرتونو. اگه فقط یک سال زودتر آقا بزرگ حقیقتو میفهمید دنبالمون میومد و شاید الان مادرتون زنده بود. سرمو انداختم پایین. در حالی که مغموم به پدرم و برادرم چشم دوخته بودم گفتم حیف از جوونیش. مادرم برای بزرگ کردن ماها خیلی زحمت کشید. و اشکی از چشمم چکید که زود با دستم جمعش کردم. یاد مادرم مثل یه حفره گوشه قلبم قرار داشت. منوچهر خودشو از آقام جدا کرد. حقیقت چی آقا جون؟ هیچی پسرم. مربوط به گذشته میشه. زیاد مهم نیست. حالا هم خسته‌اید بیاید بریم داخل خونه. به محض ورودمون به خونه آقا جان از خدمه خواست تا حمامو آماده کنن و بعد از حموم کردن پسرا طلعت طبق معمول هر روز سفره نهار رو انداخت و همگی دورش نشستیم. اما هنوز نشسته بودیم که منوچهر نگاهی با آقام کرد و گفت آقا جان مگه این عمارت مرد توش نداره؟ چرا داره پسرم؟ چطور مگه؟ پس این دوتا چرا اینجوری میگردن؟ میدونستم الانه که یک کدومشون از کوره در بره و یه دریوری بارمون کنه. من چه خوش خیال بودم که فکر میکردم رفتن سربازی و یاغیگری و داد و قال کردن یادشون رفته. آقام زیر چشمی نگامون کرد و با آرامش لقمه غذا رو به لبش نزدیک کرد و گفت تا وقتی تو خونه منن آزادن. هر وقت شوهر کردم برن به حرف شوهراشون گوش بدن. سردارم ما کوتابیا نبود ولی تو روستا اینجوری نمیگشتن. منوچهر خیز برداشت برای زهرا و آقا جانم دستشو جلوتر آورد و گفت عقب بشین منوچهر. اما آقا جان این دختره تا دیروز نمیدونست دست چپ و راستش کجاست. الان واسه من دامن میپوشه تو حیاط جولون میده. گفتم بس کنید. غذاتونو بخورید. بشنوم به دخترا پریدید حسابتون با خودتونه. پسرا به زور و جویده چشمی گفتن و سرشونو انداختن پایین. بعد از صرف غذا آقام راننده اتوبوس صدا کرد و با هم رفتیم توی شهر دوری بزنیم. یادمه توی بازار بودیم که آقامو کشیدم کنار آروم گفتم آقا جان از صبح تا حالا میخواستم اینو بهتون بگم اما فرصت نشده. حالا که بیرونیم بهترین فرصته. آقا جان تو این مدتی که شما نبودید این دوتا سیگار میکشیدن. رفیق بازی میکردن و کوچه میبستن و داد و بیداد را مینداختن. من خیلی نگرانشونم. نکنه توی عمارتم آبروی شما رو ببرن. آقا جانم ناچی کرد و دستی به موهاش کشید. لعنت من که اینطوری ولشون کردم تا یاغی بشن. گفتم حالا نمیخواد قصه بخورید. فقط گفتم که حواستون بهشون باشه. یکی دو بار نزدیک بود حتی با دایی جان دست به یقه بشن و اگه من نبودم که جلوشون رو بگیرم معلوم نبود چه آبروریزی و بی احترامی را مینداختن. لا اله الا الله. عجب. نمیدونستم اینطور از دست رفتن. به هر حال آقا جان به نظرم سرشون رو بعد از سربازی حتما جایی بند کنید. اینا اگه بیکار بگردن شهر درست میکنن. خیلی خوب. ممنون که بهم گفتی دخترم. اما تو و خواهرتم بهونه دستشون ندید. من خودم میدونم چطور آدمشون کنم. بعد از برگشتن از بیرون آقا جانم رفت پیش آقا بزرگ. منم برگشتم پیش زهرا اما دیدم باز تو خودشه. این دفعه دیگه شک کردم. واسه همین رفتم کنارش نشستم و گفتم زهرا خوبی آبجی؟ آهی کشید و همون حرفای دیشب رو تکرار کرد که اگه من شوهر کنم اون چه بلایی سرش میاد و از تنهایی باید چیکار کنه. با دست کوبیدم فرق سرش رو گفتم به خدا دیوونه‌ای. از الان نشستی عصای چی رو گرفتی؟ که یهو گفت به نظرت بعدش من باید شوهر کنم؟ خندیدم و گفتم پس بگو تو فکر شوهر کردن خودتی. یهو نگاهش به حیاط افتاد.
از سر جاش بلند شد و رفت پشت پنجره. احساس کردم داره کسی رو نگاه میکنه. پا شدم رفتم دنبالش و در کمال تعجب محمود پسر عمو رسول رو دیدم که داشت از در عمارت وارد حیاط میشد. نیشه باز و چشمای خندونش رو که دیدم فهمیدم بدبخت شدیم. اما خودم رو زدم به اون راه و رفتم سراغ کمدم. دیدمش که دامنش رو مرتب میکرد و میخواست بره بیرون که گفتم کجا به سلامتی زهرا خانم؟ همین 2 دقیقه پیش افتاده بودی رو تخت و عجز و لابه میخوندی. هیچی آبجی، میرم به طلعت سر بزنم. با تعجب نگاش کردم. طلعت؟ از کی تا حالا تو میری و به طلعت سر میزنی که من خبر نداشتم؟ مگه طلعت اصلا هم سن و سالته؟ نه چکاوک، برای شام حوس کوکو کردم. میخوام بهش بگم برام بپزه. اینو گفت و زد بیرون. تندی خودم و پشت پنجره رسوندم. اما لحظاتی بعد دیدمش که تون خودشو به محمود رسوند و شروع کرد به صحبت کردن با اون. سرم از این همه حماقت زهرا و سادگیش سود کشید. مدام با پایین موهای بلندش بازی میکرد و اشوه خرکی میریخت و خودشو تاب میداد. چشمم اما به محمود که افتاد دیدم اخمالوده و به زور سرشو تکون میده. کاش میشد برم وسطشون و تک تک گیسای زهرا رو بکشم و بکنم، اما حیف که نمیشد. واسه همین تصمیم گرفتم خودمو به طلعت برسونم. طلعتی که مشغول سر و کله زدن با کارگرها تو سالن پذیرایی بود. با دیدنم برگشت و سلام احوال پرسی کرد. سلام دخترم، کارم داشتی؟ بله، میشه یه لحظه بیای؟ طلعت پاتون کرد سمتم و اومد کنارم ایستاد و نگران زور زد به چشمام که گفتم میگم طلعت، تو چقدر محمودو میشناسی؟ پسر رسول خانو میگید؟ آره دیگه، مگه چند تا محمود داریم؟ والا پسر بدی نیست، اما تودار و مرموزه. پس بدبخت شدیم. چی شده خانم؟ بیا به من بگو چی کار کنم زهرا تو دام اونا نیفته؟ طاهر خونشو تو شیشه میکنه. این بچه بی مادره، گناه داره، عقلش کمه، اصلا خره، هیچی حالیش نیست. طلعت دستمو گرفت و برد روی مبل نشون و خودش هم کنارم نشست و گفت میخوای عروس طاهره نشه؟ آره میخوام، حاضرم هر کاری کنم فقط عروس طاهره نشه. خب یه شوهر دیگه براش پیدا کن. با تعجب نگاش کردم و گفتم وا، مگه شوهر پارچه است که برم بخرم؟ بعدش هم من اگه از این عرضه ها داشتم که الان اینجا نبودم. خودم یادت میدم. آخه چجوری؟ تا از سیاوش خان خوشت نمیاد، درسته؟ آره، یه پیغام میدیم برا مادرش که تو یه جورایی همسن و سال سیاوش خانی. خب اون وقت خواهش میکنیم این رازو با کسی در میون نذاره و خودش ماجرا رو جور دیگه‌ای حل و فصل کنه. خب اگه رفت سراغ دختر دیگه‌ای چی؟ چشمشو بست و با اطمینان گفت نمیره. بهش میگیم بهتره بگه که خواهر کوچیکتر مد نظرشون بوده و اشتباهی صورت گرفته. یه چیزی واسه خودت میگی طلعت؟ آخه ما کیو داریم که بتونه اینقدر روی اون زن نفوذ داشته باشه؟ من دارم دخترم. نگران چی هستی؟ ندیمه مخصوص مادرش دوست منه. به گوشش میرسونم. فقط این که چی طلعت؟ مطمئنی دلت با سیاوش خان نیست؟ نوچی کردم و کلافه گفتم الان فقط باید این دختره احمق رو نجات بدیم. دل کیلویی چنده. به هر حال از ما گفتم بود. یهو نیایی بگی عاشق شدم. تو دلم به طلعت خندیدم و به زبون گفتم خیالت راحت باشه طلعت خانم. عشق و عاشقی کجا بود؟ طلعت حرفاشو زد و رفت دنبال کارش. منم برگشتم توی اتاق. زهرا حالا پشت پنجره ایستاده، لبخند به لب به حیاط خیره شده بود. آروم رفتم پشت سرش و گفتم چی خنده داره؟ بهته پته افتاد. هیچی آبجی. پس نیشه تو ببند. باشه، مگه جرم خندیدن؟ گفتم نه جرم نیست، اما پاشو بارو بندیلتو جمع کن، فردا حرکت میکنیم میریم باغ حسین علی خان. دیگه کیا میان؟ اره و اوره و شمسی کوره، من چه میدونم؟ عمو رسولینا هم میان آبجی. کفری گفتم پاشو وسیله هاتو جمع کن، فردا معلوم میشه میان یا نه. عصبانی بودم و اگه زهرا رو کتک میزدمم بازم آروم نمیگرفتم که یه دفعه دیدم هینی کشید و گفت آبجی سردار و منوچهر برگشتن. پریدم پشت پنجره و با دیدن صورت خونالود و لباسای پاره پسرا بی معطلی خودمو به حیاط رسوندم. آخه از صبح رفته بودم بیرون و من ناخودآگاه ته دلم شور میزد که نکنه تو رشتم برن و جنجال و شری رو بندازن که ظاهرا دلشوره هام الکی نبود و معلوم بود حسابی کتک خوردن. به محض ورودشون به ساختمون گفتم چی شده؟ دعوا کردید؟ به تو ربطی نداره، برو بگو آب گرم کنه.
صحرا اومد میون حرفش. سگ دنبالتون کرده داداش. چرا اینجوری شدید؟ این بار به جای منوچهر سردار توپید. مگه نگفت شما ربطی نداره؟ گم شید اون طرف. و تنه‌ای محکم به زهرا زد و رفتم به سمت اتاقشون. به محض رفتنشون زهرا نگام کرد. آبجی، فکر کنم اینا رفتن یه جای آبروریزی رو انداختن. کلافه گفتم ولشون کن. بذار آقا جان خودش آدمشون کنه. ما بریم دنبال کار خودمون. اما به محض اینکه میخواستم وارد اتاق بشم، یهو صدای داد و بیداد منوچهر بالا رفت. پیری، مگه نمیگم بگو حمومو داغ کنه؟ هراسون برگشتم سمتشون. طلعت روی زمین افتاده بود و منوچهر بالای سرش فریاد میکشید. دیگه دلم طاقت نیاورد. رفتم زدم روی دستش و گفتم طلعت کلفت این خونه نیست منوچهر. حرف دهن تو بفهم. سردار که بالا سرم ایستاده بود گفت پس چی کار است؟ نونخور اضافه میخواستیم. همونطور که کمک میکردم طلعت بشینه نگاش کردم. دایه آقا جانه. معلوم نیست بیرون چه غلطی کردید، کی زده لط و پارتون کرده، اومدید خونه سر این بی زبون دارید خالی میکنید. منوچهر دستمو کشید و منو پرت کرد گوشه اتاق. سرم محکم خورد به دیوار و من حرکت خون و لابلای موهام احساس کردم. تو همون حال سردار خیز برداشت سمتم و گفت خونه خودمون اینقدر زبون نداشتی. چی الان زبون دراز شده؟ هوا برات داشته؟ یه دست لباس شهری پوشیدی فکر کردی آدم شدی؟ از سرداخی گفتم و به زور خودم رو جمع کردم. زهرا دست برد پشت سرم و فریاد زد داره خون میاد آبجی. سرشو شکوندین لعنتیا. به زور لب باز کردم. اون موقع آقا جون نبود هیچی نمیگفتم که صدا بیرون نره و آبرو ریزی نشه. اما اینجا دیگه فرق میکنه. طلعت به زور از جا بلند شد. معلوم نبود پیرزن رو چجوری کوبیده بودن زمین که تفلک تلو تلو میخورد. با قیس نگاهی به دوتایشون انداختم. دستتون بشکنه. ببینید چی کارش کردید. از سر و صدا و دعوای ما پای آقا جون وسط کشیده شده بود. اینجا چه خبره؟ صدای جیغ و دادتون تا 7 آسمون رفته. همه برگشتیم سمت در و آقا بزرگو تو آسونه یه در دیدیم. و چقدر به موقع رسیده بود تا گوش پسرا رو حسابی بپیچونه. دست خونی زهرا رو نگاه کرد و داد کشید. یه نفر بره پی طبیب. منوچهر اما با چشمایی به خون نشسته رفت سراغ گلدون نفیس کنار دیوار و اونو به زمین کوبید. این خونه چند تا اختیاردار داره؟ به چند نفر باید جواب پس بدیم؟ تو همون حال زار گفتم دیوونه. این آقا پدر بزرگمونه. دهنتو ببند. با این حرف من یهو هر دو ساکت شدن. اما کمی بعد سردار خودشو جمع و جور کرد و دست منوچهر رو کشید. بیا بریم حموم عمومی داداش. مرد شور این عمارت و این همه دبدب و کبکبه رو ببرن که به درد لای جرزم نمیخوره. اینو گفتن و از پنجره‌ای که نیمه باز بود پریدم بیرون. آقا بزرگ صدا کرد 2 نفر از کارگرای قوی هیکل اومدن داخل. و رو بهشون گفت هر وقت برگشتن عمارت هر دوتا رو کت بسته میاریم پیش من. چشم آقا. صحرا هم دست منو گرفت و روی صندلی نشستم. چشمم دو میزد و در توی استخونم میپیچید. طلعت تفلک با اون حال و روزش لیوان آب قند به دست اومد کنار پام زانو زد. خانم جان، نباید به خاطر من درگیر میشدید باهاشون. غلط کردن طلعت که تو رو زدن. یه جایی باید دومشون قیچی بشه یا نه؟ اگه به حال خودشون رهاشون کنیم معلوم نیست 4 روز دیگه چه بلایی سرمون میاره. تا قائل خط بشه و طبیبی سرمو ببنده شب شده بود. آقا جانم از خونه عمو عیسی برگشته بود که منو توی مهمون خونه با سر بسته دید. آقا بزرگ که تا اون زمان کنارمون مونده بود گفت کجا بودی تا این وقت شب سهراب؟ هیچی آقا بزرگ. رفته بودم خونه عیسی. افسانه اومده بود. یهو با این حرفش همه متعجب زور زدیم به چشماش. اما آقا جانم خودشو نبخت. چی شده چکاوک؟ چه اتفاقی افتاده برات آقا جان؟ چرا دنبال من نفرستادی؟ اسم افسانه که اومده بود انگار دیوونه شده بودم. واسه همین با صدای بلند شروع کردم به گریه کردن و گفتم من بهتون نگفتم سردار و منوچهر یاغیان؟ نگفتم آقا جون. زهرا ادامه حرفمو گرفت. آقا جان، چکاوک به هواخواهی طلعت در اومد، محکم کوبیدنش به دیوار. آقا از شدت عصبانیت خون جلو چشماشو گرفته بود. الان کدوم گورین؟ آقا بزرگ بلند شد و اومد کنار آقا جانم. مهم نیست که اون دوتا کجا. تو کجا بودی؟ تأکید آقا بزرگ رنگ آقا جانم رو برگردون. سرخ شد و با عصبانیت گفت من فکر کردم این پسرها مراقب شما دوتا هستن. نمیدونستم که. آقا بزرگ نذاش حرف آقا جانم تموم بشه و با فریاد گفت مگه اون دوتا توله رو تو بزرگ نکردی؟ به زور از جان بلند شدم و گفتم آقا بزرگ تقصیر آقا جانم نیست.
ما این 1 سالی که آقا جانم نبود خیلی بهشون رو دادیم. واسه همین اینطور شده. زهرا هم گفت هر بار عربده کشیدن چکاوک پولاشو دسته کرد داد بهشون. همینم باعث شد هارتر بشن. آخه ما نمیخواستیم آبرومون تو اون روستا بره. آقا بزرگ نوچی کرد و خواست حرف بزنه که یهو در باز شد و منوچهر اومد داخل. واسه چی گفتید سردار رو بگیرن؟ هان دیگه از این همه بیادبیشون اعصابم به هم ریخته بود. واسه همین گفتم منوچهر درست صحبت کن. آقا بزرگ عصبانی رفت جلوتر و دست منوچهر رو با قدرت گرفت و پیچوند و برد پشتش. این غلطی که کردی واسه قدت اضافه بود. اینجا تو امارت من هیچ کس حق نداره دست روی ضعیفه بلند کنه. منوچهر فریاد زد دستمو ول کن. در دوباره باز شد و 1 نفر سردار رو آورد انداخت جلوی پای آقا بزرگ. آقا جانم ناراحت و خشمگین یکی تو گوش سردار خوابوند و صدای اعتراض سردار بالاتر رفت. شنیدم یه خونه به این دختره دادی. واسه چی؟ جز کلفتی کردن و حمالی چی کار کرده براتون؟ منوچهرم گفت اسم تو قراره کی زنده نگه داره؟ پسرات یا این دوتا؟ اون روز پسرا واقعا زده بودن به سیم آخر و من از عواقب کارشون میترسیدم. آقا بزرگ بی توجه به حرفاشون هوا رو بو کشید و گفت به جای حرف اضافه بگیم ببینم چی کشیدی؟ سردار که کمی ترسوتر بود به اته پته افتاد. ما هیچی. چیزی نکشیدیم. خفه شین. من بوی مخدر رو از 1000 فرسخی میشناسم. منوچهر اما وقیح‌تر از اون حرفا بود که بخواد کوتاه بیاد. واسه همینم گفت لابد خودت این کاره ای پیرمرد. آقا بزرگ دستشو پیچوند و انداختش روی زمین و صدا کرد تا 2 نفر از خدمه خونه اومده و رو کرد بهشون و میندازینشون توی انبار ته باغ تا از سرشون بیفته. منوچهر یهو جوش آورد و خیز برداشت سمت آقا جون. اما نگهبانا چنان تیز و بازونو گرفتن که حتی نتونست فلت بزنه. دستشو محکم گرفته بودن و 2 نفری بردنش بیرون. سردارم دید تنها مونده پشت سرشون رفت. بعد از رفتنشون آقا بزرگ سر آقا جانم داد کشید. سهراب با تو هم. این دوتا رو خودت یه جوری تربیت میکنی که دهنشون وانش بزن جماعت توهین کنن. چه برسه بخوان دست دراز کنن. معلوم نیست چقدر این دوتا دختر بیچاره از دست این دوتا بیقباره کتک خوردن. آقا جانم که دید هواپسه چشمی گفت و برگشت پیش من. بیا ببرم تو اتاقت استراحت کن دخترم. من و آقا جانم راهی اتاق شدیم و زهرا هم رفت بگه برام یکم سوپ بار بذارن. به محض رسیدنمون به اتاق آقا جانم گفت به خاطر این وضعیت خونه داییت نمی رفتین؟ با درد لبخند زدم. از ترس آبرو هر چی کار می کردم ازم می گرفتن می بردن خرج رفیق و سیگار می کردن. آقا جانم همون جور که سرش سیر بود زیر لب گفت ای امان از بچه نااهل. گفتم شما همش سر کار بودید آقا جان. مادرم هم که اینقدر این دوتا رو دوست داشت که حتی حاضر نبود بهشون بگه بالای چشمتون ابروه. چه برسه به این که بخواد بازخواستشون کنه و واسه کارای اشتباهشون ازشون جواب بخواد. بعد از مرگشم که دیگه نمیشد جلوشون رو گرفت. یعنی حداقل من از پسشون بر نمی اومدم. سرشو با افسوس تکون داد. چقدر از شماها غافل بودم. گفتم غافل نبودید آقا جان. چاره ای نداشتید. اگر کار نمی کردید که شکممون سیر نمی شد. آقا جانم با ناراحتی رفت بیرون و تا صبح بر نگشت. زهرا اما سایش رو دم در انبار دیده بود و میگفت تا صبح پیش پسرا بوده. خلاصه این که بالاخره 13 شد و باید همگی راهی باغ حسین علی خان می شدیم. اول صبح خدم بارو بندیل و بستن و صبح زود همگی راه افتادیم به سمت باغشون. از رشت که کمی خارج شدیم به سمت یکی از روستاهای خوش آب و هوا رفتیم. نیمی از مسیر رو با اتوبوس و بقیه‌اش رو پیاده رفتیم. به باغ که رسیدیم در خیلی بزرگی داشت و از توش کلی سر و صدا می اومد. یه نفر رفت خبر داد ما اومدیم و پشت سرش حسین علی خان همراه با زن و بچهش به استقبالمون اومدن. سیاوش خان جلوتر اومد و با آقا جانم دست داد و بعد خواهر بزرگترش اومد پیشمون و ما رو به داخل برد. کنار یه حوض بزرگ آب فرش لاکی رنگی پهن کرده بودن و روش سماور زغالی گذاشته بودن. بساط میوه و شیرینیای مختلف هم به راه بود و چند تا از خدمه فقط در حال پذیرایی کردن از ما بودن. جوونا رفتن سراغ بازی و ما موندیم دور هم. مونس خانم زن حسین علی خان اشاره زد تا واسه من و زهرا میوه بذارن. خانم بزرگ پوکی به قلیونش زد و گفت چکاوک پاشو پسر عمتو ببر مسترا. متعجب به اطراف نگاه کردم تا ببینم با منه یا نه و با انگشت به سینم اشاره کردم و گفتم من ببرمش. بی خیال به روبروش نگاه کرد و گفت مگه چند تا چکاوک اینجا داریم؟ حالت تدافعیش رو که دیدم کلکل و جایز ندونستم.
خانم بزرگ حتما دلیلی برای کارش داشت و نباید بهونه دستش میدادم. واسه همین زیر لب گفتم بله، چشم. و بلند شدم و دست بچه رو که 6-7 سال بیشتر نداشت گرفتم و بردم به سمتی که مونس خانم صدام کرد. دخترم، مسترا این طرفه. خانم بزرگ لبخند به لب موزیانه به من نگاه کرد و گفت اون پشت شالیکوبیه. چطور مسترا اینجا رو بلد نبودی؟